روحانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخان ف ایرانی، فایل 16، شروع از صفحه 215، ادیت و پخش آوای بوف. avayabooth.com جن در قرآن. اعتقاد به جن اعتقادی است که از اسطوره‌های بابلی به معتقدات اعراب مصر جاهلیت و از آنجا به قرآن و به معتقدات اسلامی راه یافته است. در اساطیر بابلی اوتوکوها یا اجنه موجوداتی ناپیدا هستند که از آتش آفریده شده‌اند و به دو گروه خوب و بد تقسیم می‌شوند که هر دوی آنها ارتباط تنگاتنگی با آدمیان دارند. اجنه خوب که اختصاصاً شدو نامیده می‌شدند، حامی و نگهبان مردمان در برابر خطرات روزمره زندگی و در عین حال خطرات ناشناخته دیگری هستند که آدمیان بر آنها آگاه نیستند، ولی جنیان از این خطرات خبر دارند. این اجنه در سفر و در حضر و حتی در کوچه و بازار آدمیان را بی آنکه دیده شوند همراهی می کنند و در هنگام جنگ آنها را از تیر دشمن محفوظ می دارند. در مقابل اجنه بد که ادیمو خوانده می شوند پیوسته در پی آزار آدمیانند و برای آنها انواع و اقسام دشواری ها و دردسرها را فراهم می کنند. حتی یک دسته افراطی آنها به نام آرالو از دنیای ظلمت برای انسانها بیماری های گوناگون همراه می آورند یا آنان را به جنایت تشویق می کنند و گله هایشان را از میان می برند و خانواده ها را به جدایی می کشانند. این گروه از اجنه شرور برخلاف سایر جنیان ازدواج نمی کنند و فرزندانی به بار نمی آورند. انواع هفتگانه ای از آنها که در کوهستان مغرب زاده شده اند عادتاً در ویرانه ها یا در زیر زمین میزیند و آدمیان میتوانند آنها را از پاهای سمدارشان بشناسند و برای دفع شرشان از کاهنان و جادوگران کمک گیرند. در عوض جنهای خوب نه تنها میان خودشان ازدواج میکنند، بلکه میتوانند با آدمیان نیز درآمیزند. در قرآن نه تنها وجود موجوداتی به نام جن مورد قبول قرار گرفته، بلکه حتی سوره مستقلی به نام جن، سوره 72 قرآن، به آن اختصاص داده شده است. در سوره های دیگر نیز گفته می شود قوم جن را از آتش سوزنده خلق کردیم، حجر 27، و آنها و نیز آدمیان را نیافریدی مگر برای اینکه ما را پرستش کنند، زاریات 56، و همانا که دوزخ را از کافران جن و انس پرخواهیم کرد، هود 119. گروهی از کافران برای خدا شریکانی از قوم جن قائل شدند، در صورتی که آنها فقط آفریدگان خدا هستند و گروهی دیگر از کافران برای خدا پسران و دخترانی شناختند، در صورتی که ذات والای خداوند منزه از همه اینها است. انعام 100. و یاد آور از روزی که خلائق همگی در میدان حشر حاضر شوند و خداوند به گروه اجنه خطاب کند که شما بر آدمیان فزونی یافتید و همانا که
آتش منزلگاه شماست و تا زمانی که خداوند خواسته باشد در آن خواهید ماند. انعام 128. آنان که میان خدا و اجنه نسبت خویشاوندی دارند برای کیفر یافتن فرا خوانده خواهند شد. صافات 158 و 159. پاورقی: به رسمیت شناخته شدن وجود قوم جن در قرآن، در قرون بعد فقها و محدثین متعددی را به بررسی‌ها و اظهار نظرهای مختلف در این زمینه برانگیخته است، همچنان که باعث شده است در زندگی روزمره بسیاری از مسلمانان نقش مهمی به اجنه داده شود. یکی از مهمترین رسالاتی که در این باره تألیف شده کتاب فی احکام الجن شبلی محدث قرن 8 هجری است که 112 فصل دارد. در یکی از این فصول گفته می شود که کسانی که با دست چپ کار می کنند و می نویسند یا خودشان جن هستند و یا اجنه در آنها رخنه کردند. در فصل دیگر از جنهای فقیه یاد می شود که گاه به گاه فتواهایی خطرناک صادر می کنند. ادامه متن. به روایت طبری در تفسیر کبیر او از قرآن، هنگام بازگشت محمد از سفر طائف به مکه، 7 تن از جنیان در نخلستان نخله او را مشغول خواندن قرآن می‌بینند و چنان تحت تأثیر آن قرار می‌گیرند که همان وقت خود را بدون نشان می‌دهند و از او اجازه می‌خواهند به دین درآیند و محمد پس از مسلمان شدن آنها مأمورشان می‌کند که سایر اجنه را نیز به خیول اسلام دعوت کنند. اجنه به تعهد خود وفادار می‌مانند و بعدها نیز در مدینه به دیدار او می‌روند و به وی خبر می‌دهند که همه افراد قبیله آنها اسلام آورده‌اند. اندکی بعد اعضای قبیله در محلی نزدیک مدینه گرد می آیند تا پیامبر برای آنها آیاتی از قرآن را بخواند. این محل از آن پس وادی الاجنه نام گرفته است. پاورقی: تحقیق جامع دیگری در این زمینه در کتاب پی ای ایچلر، پژوهشگر آلمانی آغاز قرن 20 دای دسچین تاوفل آند انگل ایم کوران چاپ لایپزیگ 1928 می توان یافت. ادامه مد. ملائک در جنگ. در چند جای مختلف قرآن گفته شده است که در مواردی بحرانی خداوند فوجی از ملائک را به یاری سپاهیان مسلمان فرستاده است و همین دخالت باعث شده است که مسلمانان به پیروزی دست یابند. سوره آل عمران 124، سوره انفال 9 و 12، سوره توبه 26 و 40، سوره احزاب 9. از این موضوع فرستاده شدن ملائک به یاری پیغمبران هم در تورات و هم در انجیل اشاره شده است. کتاب دوم سموئیل باب 5 24، کتاب مکابیان باب 5 2-4 و باب 11 8-10. ولی به خصوص در انجیل متی باب 26 53 گفته می شود که هنگام دستگیری عیسی توسط سربازان رومی، یکی از حواریون وی قصد دفاع از او را کرد، ولی عیسی به وی می گوید: نمی دانی که من می توانم
از پدر آسمانی خودم بخواهم که بیش از 12 فوج از ملائک را به یاری من بفرستد، اما چنین نمی کنم، زیرا پیشگویی تورات می باید تحقق یابد. انجیل متی باب 26 53. در روایات شیعه نیز با برداشتی مشابه بر به برداشت انجیل گفته می شود که ملائک در روز عاشورا از خداوند درخواست می کنند که بدانها اجازه داده شود تا در کربلا به یاری حسین بشتابند، ولی خداوند این درخواست را نمی پذیرد تا حسین به شهادت برسد و حماسه کربلا پا بگیرد. از نظر تاریخی این اصطلاح ملائکه به صورت عبری کروبیم که بعداً در جهان مسلمان نیز به همین صورت راه یافته از کتاب حزقیال نبی باب 28 13 تا 16 گرفته شده است، ولی حزقیال نیز هم خود این اصطلاح و هم مفهوم آن را از معتقدات اساطیری بابلی آشوری اقتباس کرده است که در آنها موجوداتی به نام کارابو رابط خیرخواه انسانها و خدایان شناخته می شدن و برای آدمیان برکت می آوردن و به همین جهت در دو سوی کاخهای سلطنتی پادشاهان این دو کشور تمثال حجاری شده آنان به صورت گاوهایی بالدار با چهره انسانی نصب می شد. در سفر خروج تورات به همین کروبیان اشاره شده است. باب 25، 8 و 9. اسطوره هفت آسمان. در فصول مختلف تورات از آسمان‌های هفتگانه‌ای سخن می‌رود که خداوند برافراشته و خورشید و ماه و ستارگان را در آن جای داده است. سفر تثنیه باب 10، کتاب اول پادشاهان باب 8، کتاب دوم تواریخ باب 6، مزامیر داوود مزمور 148. این برداشت که طبق معمول تورات از اسطوره‌های بابلی و آشوری اقتباس شده و بعداً بدانها رنگ یهودی داده شده است، از اخترشناسی بسیار پیشرفته بابلیان در زمینه نجومی مایه می‌گیرد که در آن از هفت سیاره و هفت آسمان سخن رفته است. در اخترشناسی پیشرفته بابلی آسمان گنبد نیلگونی بر زمین پنداشته می شد که همانطور که به چشم دیده می شود همه ستارگان در آن در کنار یکدیگر قرار گرفتند، در صورتی که دانش فضایی امروزه بشری روشن کرده است که هر یک از این ستارگانی که در کنار یکدیگر پنداشته می شوند خورشیدهایی غالباً بزرگتر از خورشید خود ما هستند که هر یک از آنها میلیون ها سال نوری با یکدیگر فاصله دارد. در چنین شرایطی شگفت‌آور است که در سوره ها و آیه های مختلف قرآن از زبان آفریدگار این ساختار گیج کننده کائناتی خوانده شود که ای محمد، از تو پرسند که سبب بدر و هلال ماه چیست؟ پاسخ ده که سبب آن تعیین موقع برگزاری حج و تنظیم معاملات مسلمانان است. بقره 189. او است خدایی که آفتاب را درخشان و ماه را تابان کرد و سیر ماه را در منازلی معین مقرر داشت تا از این طریق حساب سالها و روزها را نگاه داری. یونس 5. لیلت القدر. در فصل اسطوره آفرینش گفته شد که
باستانشناسان در کاوش‌های سال 1975 خود در خاک سوریه مجموعه الواحی را به دست آوردند که متعلق به بایگانی سلطنتی پادشاه کشور ابلا بود. الواح 2، 3، و 4 این مجموعه حاوی منظومه‌ای بودند که به حکایت آن مردوک خدای خدایان در آغاز هر سال سرنوشت یکایک افراد بشری را در طول آن سال تعیین می کند و تقریرات او توسط پسر ارشدش نابو در لوحه مخصوصی که از آن به صورت لوحه محفوظ نام برده شده به ثبت می رسد. خود این نابو از سوی پدرش مأمور تعیین عمر آدمیان شده است و می تواند این عمرها را به میل خود کم و زیاد کند، ولی تصمیمی که او در این مورد می گیرد غیر قابل تغییر است. در باب اول تلمود راش هاشانا اینن آمده است که خداوند در روز اول هر سال سرنوشت افراد را در طول آن سال مشخص می کند و مزمور 139 از مزامیر داوود اشاره بدین دارد که خواستهای خدا در دفتر الواح ثبت می شود. در مکاشفه یوحنا آپوکالیپس باب 19 بند 2 و نیز در کتاب هنوخ تورات باب 43 بندهای 2 و 3 به همین موضوع اشاره شده است. محتوای همه اینها شباهت بسیار با محتوای سوره قدر در قرآن دارد که همانا این قرآن را در شب قدر نازل کردیم و تو چه دانی که شب قدر چیست؟ شبی است که برتر از 1000 ماه که در آن ملائک با اجازه پروردگارشان فرود می آیند تا حساب همه مسائل مردمان را مشخص کنند. این مطلب که تصمیمی که در آن شب گرفته می شود قابل تغییر نیست و ساعتی پس و پیش نمی شود در چندین سوره دیگر قرآن تکرار شده است. سوره های انعام 59، یونس 61، هود 6، نمل 75، سبا 3، دخان 2-4، حدید 22، حشر 3، معراج 70. طیرن ابابیل در سوره فیل قرآن آمده است که ندیدی که خدای تو با اصحاب فیل چه کرد و چگونه برای هلاک آنها مرغان ابابیل را فرستاد تا آنها را با سنگهای برآمده از دوزخ یا سجیل سنگ باران کنند و از این راه بدنهایشان را به صورت علفی درآورند که خوراک حیوانات است. سوره فیل آیه های 1-5. در تفاسیر اسلامی گفته می شود که این سوره مربوط به حمله ابرهه پادشاه یمن به شهر مکه در سالی است که پیامبر اسلام نیز در همان سال یعنی 570 میلادی متولد شد. اصطلاح ابابیل تنها در این مورد در قرآن به کار رفته است و همچنین سجیل که آن هم تنها در این آیه در قرآن آمده است. از این سنگ باران آسمانی عیناً در باب 10 صحیفه یوشع در تورات بدین صورت سخن رفته است. و چون پادشاه اورشلیم و 4 پادشاه شهرهای دیگر کنعان از پیش سپاهیان اسرائیل فرار کردند و به سرازیری بین هورون رسیدند، خداوند از آسمان بر سرشان سنگهای بزرگ بارانید که از آن بمردند و شماره آنهایی که از این سنگها مردند بیشتر از
شمار آنهایی بود که با شمشیر بنی اسرائیل کشته شدند. از این سنگ ها در کتاب اشعیا نبی باب 30 بند 30 به صورت سلاح های خاص خداوند یاد شده و در سفر خروج تورات هم از آنها به عنوان هفتمین بلایی که به خواست موسی از جانب یهوه بر مصریان نازل می شود سخن رفته است. سلسال در سوره های حجر آیه های 26, 28, 33 و الرحمن آیه 14 آمده است که خاکی که آدم از آن ساخته شد و بعدن روح خداوند در آن دمیده شد از گلی سرشته شده بود که قرآن آن را سلسال نامیده است. این اصطلاح به گلهای بسیار لطیف و ناآلوده‌ای اطلاق می شود که کوزه‌گران آنها را برای ساختن کوزه های گرانبهای خیش به کار می برند و آنچه در سوره صاد آیه های 71 تا 83 درباره پیامدهای این حسن انتخاب گفته شده به همین موضوع مربوط می شود. بنا به بررسی های مفسران تورات در کتاب اکلسیاستیکوی باب 33 بندهای 10 تا 13 به همین مطلب اشاره شده و فیلون مورخ معروف قرن اول میلادی 20 قبل از میلاد تا 50 بعد از میلاد معروف به فیلون اسکندریه نیز در کتاب اوپیفیسیو ماندی خود بر این تأکید گذاشته است که خداوند به منظور ابراز اهمیتی که برای آفرینش آدم قائل بوده گلی را که او از آن سرشته شد از خالص‌ترین گل‌های کارگاه‌های کوزه‌گران انتخاب کرده است. دفتر اعمال در قرآن آمده است که در روز رستاخیز دفتری گشوده را به گردن هر کس می آویزیم و به دو می گوییم این نامه اعمال تو است، آن را بخوان تا حساب نیک و بد خیش را بدانیم. معارج 13 تا معراج. این نیز تکرار مطلب دیگری از مکاشفه یوحنا است که و دیدم که دفترها را گشودند، پس دفتری گشوده شد که دفتر حساب بود و بر مردگان داوری شد به حسب اعمالشان از آنچه در دفترها مکتوب بود. مکاشفه یوحنای رسول باب 20:12. پایان این فایل در صفحه 223. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی. فایل 17 شروع از صفحه 224. ادیت و پخش آوای بوف. avayebuf.com هاجر و مریم. در سوره مریم آمده است که مریم چون عیسی را حامل شد به محل دور دستی رفت و در آنجا در زیر درخت خرمایی درد زایمان بر او عارض شد و با خود گفت که کاش مرده بودم و اینطور گرسنه و تشنه در بیابان نمی ماندم.
ولی فرزندش از زیر پای او به دو خطاب کرد که زیرا خداوند تو برایت چشمه آبی از زمین می آورد و برای خوراک خود نیز ساقه نخ را تکان بده تا خرماهای تازه و رسیده بر تو فرو ریزد. مریم 22-25. مضمون این آیه تکرار صحنه ای از سفر پیدایش تورات است که در آن هاجر همسر ابراهیم که شوهرش وی را به خواست زن دیگرش سارا به همراه فرزند نوزادش اسماعیل در بیابان رها می کند و وی از گرسنگی و تشنگی می نالد و می گوید که کاش مرده بودم و گرسنه و تشنه در بیابان نمی ماندم. ولی خداوند برای او چشمه ای از زمین بیرون می آورد و به دو خوراک می رساند. سفر پیدایش باب 21 18 و 19. معجزه خم شدن درخت خرما برای عرضه میوه خود به مریم و فرزندش عیناً در متن تعدیل شده انجیل متا باب 20 روایت شده است. ولی این ماجرا نه در زمان تولد عیسی بلکه در هنگام سفر مریم و همسر و فرزند نوزادش به مصر در بیابان اتفاق می افتد. به جز موارد اصولی نام برده، شواهد متعدد دیگری را به فراوانی درباره انتقال بسیاری از سنن و رسوم و معتقدات و حتی خرافات عربستان دوران جاهلیت به اسلام و در قرآن می توان یافت. با توجه به روشنی آشکار چنین نقل و انتقال ها، مورخان و مفسران مختلفی از خود جهان اسلام نیز در طول قرون آنها را مورد بحث قرار دادند که به ویژه در این مورد می باید از الملل و النحل شهرستانی و از تاریخ ابن خلدون نام برد. در دوران خود ما نیز یکی از جامع ترین این ارزیابی ها را در کتاب ادوار فقه نوشته محمود شهابی استاد الهیات دانشگاه تهران می توان یافت که در سال 1329 شمسی در سلسله انتشارات این دانشگاه در تهران به چاپ رسیده است. پاورقی ادوار فقه جلد 1 صفحه 129-310. در این کتاب تصریح شده است که نگاهی به ادوار فقه نشان می دهد که چگونه عرف عرب جاهلی به احکام اسلامی تبدیل شد و من جمله در موارد زیر سابقه احکام در اجتماع پیشین چه بوده است؟ حج، شراب، روزه، جهاد، خمس، غنیمت، وصیت، طلاق، زنا، زکات، ربا. همزمان با محمود شهابی، محقق معاصر عرب دکتر حواد علی نیز در کتاب جامع خود المفصل فی تاریخ العرب قبل الاسلام که در بیروت و بغداد به چاپ رسیده فصلی تمام را به نام فصل فی الفقه الجاهلی به همین موضوع انتقال رسوم و عرف دوران جاهلیت به قرآن اختصاص داده است. از دیگر سنت های اختصاصی عربستان پیش از اسلام که مستقیماً به قرآن راه یافته موضوع ماه های حرام سال یعنی 4 ماه رجب، ذی‌قعده، ذی‌حجه و محرم است که قبائل عرب در طول آنها متعهد به خودداری از هر گونه جنگ و زد و خورد با یکدیگر بودند. این سنت در تمام جهان
خاص اعراب جزیره العرب بود و با این وصف قرآن آن را قانونی دانست که از روز ازل در لوح محفوظ خداوند ثبت شده است و می باید تا پایان جهان به صورت قانونی الهی برقرار بماند. توبه 36. و بدین ترتیب به تعبیر گلدزهیر یک سنت خصوصی قوم عرب به جهان بشریت تعمیم یافت، هرچند که در جریان عمل حتی در جهانگشایی های خود مسلمانان نیز این قانون رعایت نشد. در اشاره به همین موضوع در کتاب 23 سال آمده است که رسم خاص عرب که حرام بودن 4 ماه سال برای جنگ و خونریزی باشد، در قرآن به شکل یک اصل تخلف ناپذیر عالم طبیعت در آمده است، مثل اینکه چنین خدایی خدای محلی و مخصوص جزیره العرب است. پاورقی علی دشتی در 23 سال صفحه 268. در همین کتاب 23 سال بر این پرسش دیگر نیز در ارتباط با یکی دیگر از اصول دینی یعنی قوانین روزه انگشت نهاده شده است که قانون 1 ماه از سال روزه گرفتن و در این مدت تمام روز را از طلوع فجر تا غروب آفتاب در حال روزه بودن، با توجه به طول و عرضهای جغرافیایی کره زمین که در بعضی از کشورها روزها گاهی به 20 ساعت می رسد و گاهی نیز از 4 ساعت بیشتر نمی شود و در نقاطی نیز روزی چند آفتاب اساساً غروب نمی کند، نشان می دهد که در وضع این قانون فقط محیط حجاز ملاج قرار گرفته و شارع روزه از جاهای دیگر دنیا بیخبر بوده است. پاورقی همان کتاب صفحه 295. این تذکر نویسنده به آیه 187 از سوره بقره مربوط می شود که در آن گفته شده است: در شب رمضان اجازه دهید که بخورید و بیاشامید تا آنگاه که خط سفیدی روز از سیاهی شب در سپید دم نمودار شود. پس از آن تا اول شب در روزه بمانید. شاید به تذکر بیشتری در این مورد نیاز نباشد که اگر در جزیره العرب بلندی و کوتاهی روزها در همه سال از دقایقی چند تجاوز نمی کند، در سرزمین هایی چون کشورهای اسکاندیناوی و سیبری و کانادا طول روزها و شبها به اقتضای تغییر فصل از بیش از 23 ساعت تا کمتر از 1 ساعت افزایش یا کاهش می یابد. و چون در سال قمری که سال رسمی اسلام است، موضع ماه رمضان در گردش است، هر چند سال یک بار برای مدتی فاصله میان افطار و سحر از میان می رود و در عوض روز تقریبا همه 24 ساعت را شامل می شود و در دوره ای دیگر فاصله افطار و سحر تقریبا به همه شبان روز می رسد و در عوض روز از میان می رود. پیدا است که چنین قانونی اگر برای اعراب جزیره العرب قانون قابل قبولی است، نمیتواند برای آن بخشی از جامعه بشری نیست که در قسمت بالای نیم کره شمالی یا قسمت پایین نیم کره جنوبی زندگی میکنند قابل اجرا باشد. از دیگر رسوم ما قبل اسلامی عربستان که در اسلام حفظ شده رسم بیعت است. بیعت پیمانی بود که میان فرمانروا و فرمانبردار بسته میشد و دومی تحت تمام اختیارات خود را به اولی میداد و تعهد میکرد
فرمان او را چه به سود چه به زیانش باشد بپذیرد و با او در نیاویزد. کلمه بیعت از مصدر فعل باع به معنای فروختن است و مفهوم آن این است که همانطور که خریدار و فروشنده برای گرفتن کالا و بها دست به دست هم می‌گذارند، در بیعت هم فرمان روا و فرمان بردار دست در دست هم می‌گذارند. اهمیت این سنت عربستان ما قبل اسلامی در دین اسلام در حدی است که در قرآن خود خداوند رابطه خیش را با بندگانش بر اساس بیعتی استوار می کند که در روز ازل از آنان گرفته است. به یاد آور هنگامی را که خدای تو از پشت فرزندان آدم ذریه آنها را برگرفت و از آنان پرسید که آیا من پروردگار شما نیستم؟ الست بربکم؟ و آنان گفتند آری، ما همکنون به خدایی تو گواهی دهیم تا در روز حساب نتوانیم بگوییم که از غافلان بوده ایم. اعراف 172. و این اشاره به بیعت روز الست. از آن پس جایی بزرگ در تاریخ عرفان و تصوف اسلامی یافته است. اشارات تاریخی و جغرافیایی قرآن به نوبه خود عموماً رنگ مشخص عربی دارند و مطلقاً با کتابی که برای همه جهانیان نوشته شده باشد تطبیق نمی کنند. در این اشارات در همان حالی که بزرگترین اقوام آن روز و امروز روی زمین چون مردم چین و هند نادیده گرفته شده اند و از امپراتوری نیرومند روم نیز تنها یک بار با کلمه روم یاد شده، اقوام ذره‌بینی جزیره العرب و رویدادهای تاریخی یا افسانه‌ای مربوط به دانان به دقت مورد تذکر قرار گرفته اند که منباب نمونه ای از آنها میتوان از اصحاب الاحدود، اصحاب الهجر، اصحاب الرس، اصحاب الرقیم، اصحاب السبت، اصحاب الفیل، اصحاب المدین، اصحاب القریه، اصحاب الكهف، قوم تبع، قوم عاد، قوم ثمود و نیز از شعیب، صالح و ذوالکفل نام برد که هیچ یک از آنها جز در چهار دیواری جزیره العرب هیچ محل اعراب تاریخی و جغرافیایی نداشته اند و امروز هم ندارند. پاورقی تقریبا همه مفسران این اشاره را مربوط به مسیحیانی می دانند که در نجران به دستور زنواس پادشاه محلی آن کشته شدند. اصحاب الاحدود به موجب نامه‌ای سریانی که از شمیون اسقف نصرانی دیر بیت ارشام در جنوب عربستان به تاریخ سال 524 یا 560 میلادی در دست است و اصالت آن غالباً مورد تردید قرار گرفته است، در آن زمان حارث رهبر مسیحیان این دیر به فرمان زنواس پادشاه مستبد نجران که دیر در قلمرو او قرار داشت و چون خودش یهودی بود آنان را به گرویدن به آیین یهود خوانده و به علت خودداری آنها از این کار
جملگی را محکوم به مرگ کرده بود. در داخل کلیسا آتش زده شد و خود کلیسا را نیز سوزاندند که متران مسیحی دیر پاولوس از جمله قربانیان بود. در روایاتی دیگر این مسیحیان که شمارشان را تا 30,000 نفر بالا برده اند به درون دره‌ای پر از آتش افکنده و سوزانده شده اند. اصحاب الحجر یا حجر، احتمالاً اشاره به قوم منقرض شده ثمود در عربستان قدیم است که به روایت راویان عرب در شهری بدین نام در جزیره العرب به فاصله یک روز راه از وادی القرا میزیستند و به گفته قرآن چون با صالح پیامبر فرستاده خداوند بدرفتاری کردند، خداوند نیز آنان را به هلاکت رسانید. وادی نشینان عربستان هنوز هم این محل را مداین صالح می‌خوانند و بنابر افسانه‌های سنتی آنان در اینجا بود که ابراهیم پیغمبر زن خود هاجر را که کنیز سارا همسر اصلی او بود همراه با پسر خردسالش اسماعیل پدر قوم عرب در آنجا در بیابان رها کرد. اصحاب الرس، اشاره به قومی در عربستان کهن که در محلی به نام الرس زندگی می کردن. ولی مفسران مسلمان و پژوهشگران اروپایی قرآن نتوانستند به درستی موضع جغرافیایی این محل و هویت ساکنان آن را مشخص کنند. تنها موضوع قطعی وجود چاه آبی در این منطقه است که نام اهل محل اصحاب چاه از آن آمده است. از این قوم در سوره قاف آیه های 12 و 38 نام برده شده است. اصحاب الرقیم، به استنباط بسیاری از مفسران اشاره این اصطلاح که در سوره کهف آیه 9 در قرآن آمده به پترا، پایتخت کشور باستانی نبتیان در سرزمین کنونی اردن هاشمی است که اکنون خرابه های آن در وادی موسا از مراکز توریستی درجه اول جهان به شمار می رود. از پترا در تورات به عنوان سرزمین قوم ادوم نام برده شده است تا سده 4 پیش از میلاد این شهر مرکز مهم بازرگانی غرب با ایران از راه صحرا و از راه خلیج فارس بود، ولی در قرن بعد پترا موقعیت خود را از دست داد و دیگر نامی از آن به میان نیامد تا زمانی که هیئت باستانشناسی آلمانی بورکهاردت ویرانه‌های آن را در نیمه اول قرن 19 کشف کرد. از ویژگی‌های این ویرانه‌ها مقابری در دل کوه‌ها است که بر آنها کتیبه‌هایی حجاری شده‌اند و اشاره رقیم در قرآن ظاهراً به همین نوشته‌ها است. اصحاب السبت، اصحاب السبت یا سبتیون فرقه‌های نصرانی العرب پیش از اسلام وجود داشتند و امروز نیز گروه‌هایی از پروتستان‌های مسیحی و نیز فرقه آدونتیست‌های روز هفتم که به خصوص در ایالات متحده آمریکا فعالیت دارند بدین اسم نامیده می‌شوند. از اصحاب السبت در سوره بقره آیه 65، سوره نساء آیه 47 و 154، سوره اعراف آیه 163 و سوره نحل آیه 124 نام برده شده است.
اصحاب الفیل، اشاره به ابرهه، پادشاه مسیحی یمن که در اصل حبشی بود و در سال 572 میلادی برای تصرف مکه بدانجا لشکرکشی کرد، ولی به علت بروز طاعون در سپاهش از نیمه راه بازگشت. روایات اسلامی این لشکرکشی را مقارن با سال تولد محمد می دانند و به علت اینکه یک یا چند فیل در سپاه ابرهه بودند، آن سال را آمول فیل نامیدند. به گفته قرآن، علت شکست قوای ابرهه سنگ ریزه هایی بود که پرندگانی که در قرآن به نام ابابیل از آنها یاد شده است، از آسمان بر سربازان مهاجم فرو ریختند. آنسیکلوپدی اسلام در دو مقاله الفیل و ابرهه. اصحاب مدین، به پاسفهی شماره 3 صفحه بعد مراجعه شود. اصحاب القریه، یکی از اقوام ساکن فجیره، شیخ نشین کنونی سواحل متصالح در شمال شبه جزیره عربستان که دریای عمان را از خلیج فارس جدا می کند و در دوران اسلامی تا قرن 12 هجری در تصرف اعراب قواسم، رأس الخیمه و شارجه بود. اکنون یکی از شیخ نشینهای امارات عربی متحده است. اصحاب الکهف، داستان اصحاب کهف، خفتگان غار، که سوره خاصی در قرآن به دانان اختصاص یافته و در ادبیات اسلامی به ویژه پارسی نیز بدان توجه فراوان شده است، اقتباس از افسانه پیش از اسلامی است که در سال 560 میلادی در رساله مذهبی سن گرگوار قدیس مسیحی به تفصیل نقل شده است و موضوع آن ماجرای 7 جوان مسیحی است که در غاری در نزدیکی شهر افسوس ازمیر کنونی به خواب می روند و بعد از گذشت چند قرن به تصور اینکه تنها یک روز یا کمتر خوابیده اند بیدار می شوند و از غار بیرون می روند، ولی خود را در شهر به کلی ناآشنا می یابند. در قرآن این داستان با اختلافات چندی عیناً اقتباس شده، ولی در آن نامی از مسیحیت این خفتگان به میان نیامده است. مدت خواب اصحاب کهف در قرآن 300 سال و 9 سال هم زیادتر ذکر شده است. قوم اتبع، عنوان عده‌ای از شاهان محلی حمیر در عربستان جنوبی در قرون دوم و سوم پیش از اسلام است که در دو سوره از قرآن، قاف آیه 14 و دخان آیه 37 از آنان نام برده شده است. مرز میان تاریخ و افسانه در مورد این امرا مشخص نیست، به طوری که برخی از آنها چون شمر و ابو کرب و اسعد بیشتر جنبه قهرمانان حماسه های محلی عرب ها را دارند. کلمه تبع یا توبا دارای ریشه ای سابعی است که رایک منز در اثر تحقیقی خود با عنوان نام های خاص در زبانهای سامیهای جنوبی بررسی جامعی را به آن اختصاص داده است. قوم عاد، عاد یکی دیگر از قبائل منقرض شده عربستان باستانی است که قدمت آن در زبان عرب ضرب المثل است. مورخان عرب عاد و ثمود را فرزندان ارم ابن سام ابن نوح پیغمبر معرفی کرده و چون
در یکی از آیه های سوره نجم در قرآن از عاد، عاد اولی که به فرمان خداوند هلاک شد نام برده شده، نتیجه گرفتند که یک قوم دیگر عاد نیز بعداً به جای آن آمده است. طبق روایات عربی، مردم عاد بت‌پرست بوده و در ریگستانی میان حضرموت و عمان به نام وادی الاحقاف سکونت داشته‌اند. در سوره فصلت آمده است که این قوم به قدرت خود غره شدند و کسی را از خود بزرگتر ندانستند. بدین جهت خداوند هود را به سوی آنان فرستاد تا آنان را به راه راست هدایت کند. سوره های اعراف و شعرا. ولی قوم عاد هود را دیوانه خواندند و از پرستش خدای یگانه خودداری کردند. در نتیجه عذاب خداوند به صورت ابری بارانزا به سویشان آمد و نابودشان کرد و هود به روایت راویان عرب با تنی چند از قوم که ایمان آورده بودند از آن سرزمین رفت و در حضرموت درگذشت که همکنون زیارتگاهی به نام او در آنجا دایر است. لقمان حکیم نیز از قوم عاد دانسته شده است. قوم ثمود. ثمود نام یکی دیگر از اقوام منقرض شده و احتمالاً نیمه افسانه‌ای عربستان قدیم است که مدت‌ها پیش از ظهور اسلام از میان رفته بودند و قرآن علت نابودی آنها را زلزله‌ای می‌داند که همه مردم قوم را به جرم نافرمانی از صالح پیامبری که خداوند به نزدشان فرستاده بود در زمین فرو برد. در چندین سوره از قرآن به صورت‌های مختلف از این ماجرا یاد شده است. اعراف 73، توبه 70، هود 64 و 71، ابراهیم 9، نمل 45، عنکبوت 37، صاد 12، بروج 18، نجم 52. شعیب پیامبری است که ظاهراً بعد از نوح و هود آمده و در قرآن سوره هود 91 از او نام برده شده است و راویان عرب او را کم و بیش همزمان با لوط دانسته‌اند. در سوره شعرا قوم پیرو شعیب اصحاب الابکه خوانده شده‌اند. آیه های 176 و 177. در سوره هود از شهری که شعیب در آن بود به صورت مدین یاد شده است و با توجه بدین که در سوره قصص قرآن نیست از شهر مدین به عنوان شهری که موسی در جوانی بدانجا رفت و در آنجا زنی گرفت نام برده شده، چنین استنباط کرده اند که زن موسی دختر همین شعیب بوده است. هرچند که در سوره قصص در این مورد نامی از شعیب برده نشده است. و در خود تورات نیز پدر زن موسی یترون نامیده شده است. در قرآن آمده است که شعیب مردم قوم خود را به یکتاپرستی دعوت کرد ولی آنان دعوت او را نپذیرفتند و در نتیجه به فرمان خداوند همه آنها شباهنگام با صیحه‌ای چنان هولناک هلاک شدند که بامداد روز بعد کسی از ایشان زنده نماند. هود 84 تا 95. ذوالکفل نام پیغمبری است که به گفته قرآن از جانب خداوند بر قوم ثمود فرستاده شد تا آنان را از بت‌پرستی به پرستش خدای یگانه هدایت کند، ولی مردم قوم دعوت او را نپذیرفتند و برای اثبات پیامبری وی از او معجزه‌ای خواستند. صالح نیز به اذن خداوند شتری از سنگ بیرون آورد که در ادبیات اسلامی به نافع صالح یا
شتر صالح معروف شده است و با سمودیان قرار گذاشت که آب آن منطقه یک روز مال آنان و یک روز مال شتر باشد، ولی مخالفان او شتر را پی کردند و بعد کشتند. سه روز بعد همه قوم با غضب خداوند به صاعقه ای نابود شدند. اعراف 71 تا 77، هود 64 تا 71، شعرا 141 تا 158، قمر 23 تا 31، شمس 11 تا 15. ذوالکفل شخص ناشناخته ای است که در قرآن همردیف با اسماعیل و با ادریس و با علی سیع از او نام برده شده است. انبیا 85 و ساد 48. مفسران قرآن کوشیدند تا او را گاه با حزقیال نبی و گاه با بشر فرزند ایوب پیغمبر یکی بدانند. درباره معنی کلمه ذوالکفل نیز بحث‌های فراوان شده است. پایان این فایل در صفحه 232. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخان ف ایرانی. فایل 18 شروع از صفحه 233. ادیت و پخش آوای بوف. avogebook.com داستان‌های ناشناخته یا واقعیت‌های شناخته شده. در قرآن داستان‌های چندی در موارد مختلف آورده شده اند که تقریباً همه آنها داستان‌هایی شمرده شده اند که پیش از آن شناخته بودند. پژوهشگران متعددی در دو قرن اخیر علی‌رغم این گفته سوابق یکایک از این داستان‌ها را در صورت‌های مختلف آن یافته و مدارک روشن حاکی از این سوابق را ارائه دادند. در این فصل نمونه‌هایی از این واقعیت‌های شناخته شده از نظرتان می‌گذرند. اصحاب کهف یا خفتگان غار. داستان اصحاب کهف که سوره خاصی در قرآن بدان اختصاص به ماجرای افسانه‌ای چند جوانی است که به خواست خداوند به درون غاری پناه ببرند و خداوند آنان را برای مدتی به خواب می‌برد و بعداً بیدار می‌کند، از شمار این گروه در قرآن به صورت معما سخن رفته است. کسانی خواهند گفت آنها ستن بودند و چهارمینشان سگشان بود، و کسانی خواهند گفت آنها پنج تن بودند و سگشان ششمی نشان بود. کسانی دیگر نیز برای حل معما خواهند گفت آنان هفت تن بودند و سگ همراهشان هشتمیشان بود. بدیشان بگو شمار پنهانی آنها را پروردگار من می داند، ولی تنها کسانی معدود بر این شمار می نامند. کهف 22. خفتگان غار پس از بیداری درباره آنچه بر ایشان گذشته است به گفتگو می پردازند. یکی از آنان از دیگران پرسید چه مدت در اینجا به سر بردی؟ و آنان پاسخ دادند یک روز یا شاید بخشی از یک روز، و گفتند خدای ما بهتر از هر کس بر زمان شما توقف شما در اینجا آگاه است، پس یکی از خودتان را با سکه موجود به شهر بفرستید تا در آنجا نیکوترین خوراک را بخرد و برای خوردن شما بیاورد. و ندانستند که 300
9 سال فزون بر آن در غار مانده بودند. کهف 10 تا 19 و 25. این داستان اقتباس آشکاری از افسانه هفت خفته است که در سال 1563 میلادی قرن پیش از اسلام در کتاب سن گوریوس قدیس معروف مسیحی به تفصیل نقل شده بود و خود آن نیز بازگویی متن دیگری بود که نقل از آن یاکویوس سورجی راهب سوریانی قرن پنجم مسیحی در کتاب خود بوده است. پاورقی ده پویریس افسی جاکوبوس سارو جنسیس ترجمه لاتینی ای آسمانی جلد 27 از مجموعه اورینتالیس بای بلیوتکا صفحات 283 و 335 محقق و متصوب فقید فرانسوی لوی ماسینیون درباره این داستان پژوهش مفصلی بنابر سپت دورمانس آپوکالیپس دی ای آی اسلام منتشر کرده است. داخل پرانتز ملانجس پیترز تی 2949 آنالکتا بولاندیان تی 68 پاریس 1950 پرانتز بسته. محقق مصری یحیی مبارک نیز بر مبنای همین پژوهش ماسینیون تحقیق وسیع‌تری با عنوان اهل الکهف انجام داده که ترجمه فرانسه آن با عنوان لی کولت لیتور جیکوی ات پاپولیر دس سپت دورمانس مارتیرز دی افسس در جلد سوم اوپرا ماینورز از مجموعه آثار لوی ماسینیون صفحات 104 تا 180 در سال 1963 در پاریس چاپ شده است. شیخ مهدی الهی قمشه‌ای در تفصیل آیات القرآن الحکیم در اشاره بدین ماجرا می نویسد که یهودیان درباره این آیه قرآن که اصحاب کهف 300 سال و 9 سال هم زیادتر در غار به خواب رفتند به حضرت علی علیه السلام اعتراض کردند که این 9 سال اضافی در تورات ما نیست، ولی حضرت به آنها پاسخ دادند این 9 سال تفاوت برای این است که سال شما شمسی است و سال ما قمری. شاید لازم به تذکر نباشد که نه سال یهودیان سال شمسی است و نه اصولاً در تورات ذکری از داستان اصحاب کهف به میان آمده است. ادامه متن. موضوع داستان شرح حال هفت مسیحی است که در غاری نزدیک شهر در محل ازمیر کنونی به خواب می روند و سه قرن بعد از آن به تصور اینکه تنها یک روز خوابیده اند بیدار می شوند و به شهر می روند، ولی خود را در محیطی به کلی ناشناخته می یابند. خفته 100 ساله. داستان خفته 100 ساله یکی دیگر از داستان‌های قرآن است که از دو کتاب مذهبی درجه دوم یهود گرفته شده، ولی در خود تورات سخنی از آن
نرفته است. در این باره در قرآن آمده است: و آن مرد بر شهری گذشت که ویرانه و خالی از سکنه بود و گفت که چگونه ممکن است خداوند چنین ویرانه ای را پس از مردنش دگر باره زنده کند؟ پس خداوند او را به مدت 100 سال بمیراند و آنگاه دوباره جان داد و از او پرسید: چه مدت در این حال بودی؟ جواب داد: 1 روز و شاید هم تنها بخشی از 1 روز. و خداوند گفت: نه، تو 100 سال در اینجا ماندی و بنگر که نه خوراک و نه پوشاکت هیچ کدام فاسد نشده اند و الاغت را نیز ببین که همچنان بر جای خود ایستاده است و استخوان‌ها را ببین که چگونه ما آنها را به هم پیوند می‌دهیم و بعد با گوشت می‌پوشانیم. بقره 259. قسمت اول این داستان از یک روایت حبشی کتاب باروخ اقتباس شده است که اندکی قبل از ظهور اسلام نوشته شده بود و در مکه با آن آشنا بودند و به موجب آن عبد ملک کوشی یا حبشی یرمیا پیغمبر یهود را از سیاه‌چال بیرون می آورد و در عوض ارمیا از خداوند می خواهد که او را که مؤمن پاک نهادی است شاهد سقوط اورشلیم که به امر خداوند موعد آن نزدیک بود نکند و خداوند به دو دستور می دهد که عبدالملک را به تاکستانی معین بفرستد و وی تا هنگام بازگشت ملت اسرائیل به اورشلیم پس از پایان اسارت بابلی در آنجا بماند. بدین ترتیب عبدالملک به تاکستان موعد می رود و در آنجا سرش را روی یک سبد انجیر می گذارد و مدت 66 سال به خواب می رود. و وقتی که پس از بازگشت یهودیان به اورشلیم در پی فرمان کوروش کبیر بیدار می شود، هنوز انجیرهای درون سبد تازه هستند. بخش دوم این داستان که در آن از زبان خداوند گفته می شود استخوان‌ها را ببین که چگونه آنها را به هم پیوند می دهیم و با گوشت می پوشانیم، آشکارا از این بند از کتاب حزقیال در تورات گرفته شده است که و دیدم که هر استخوانی به استخوان دیگری که بدان مربوط بود نزدیک شد و بدان پیوست و نگریستم که پی و گوشت بر آنها برآمد و سپس پوست همه آنها را از بالا پوشانید. کتاب حزقیال نبی باب 37، 7 و 8. ذوالقرنین و یأجوج و مأجوج. داستان ذوالقرنین و یأجوج و مأجوج به نوبه خود در کتاب دیگری از همین یعقوب سروجی سوریانی که بخش بزرگی از آن به افسانه رفتن اسکندر به جستجوی چشمه آب حیات به منظور برخورداری از عمر ابدی اختصاص یافته به تفصیل ذکر شده است. پاورقی. قرآن در جای دیگری یأجوج و مأجوج را مأموران اجرای غضب الهی معرفی می کند و حرام کردیم بر هر شهری که قصد هلاک مردم آن را داشته باشیم که اینان از کار خود توبه کنند تا زمانی که دروازه ها را بر روی یأجوج و مأجوج بگشاییم. انبیا 95 و 96. احادیث اسلامی نیز کراراً از یأجوج و مأجوج و نقش آنها در آخر الزمان یاد کرده اند. در این باره بهار الانوار مجلسی به نقل از حضرت امام جعفر صادق می نویسد:
و چون آخر الزمان رسد، سدی که در برابر یأجوج و مأجوج است شکسته شود و آنها از هر بلندی به سرعت سرازیر شوند و مأجوج امتی است که هر یک 400 طایفه اند. هیچ مردی از ایشان نمی میرد تا 1000 فرزند پدید آورد و ایشان 3 صنف باشند. صنفی از ایشان مانند درختان بلندند، صنف دیگر طول و عرضشان مساوی است و همین صنفند که هیچ کوه و آهنی در پیش ایشان نمی ایستد و صنف سوم یک گوش خود را فرش می کنند و گوش دیگر را لحاف و از کنار هر فیلی و شتری و خوکی که می گذرند آن را می خورند. مقدمه این قوم در شام خواهد بود و ساقه ایشان در خراسان و نهرهای مشرق و دریاچه مازندران را آخر. بهار الانبار جلد 13. ادامه من. به موجب این داستان که موضوع آثار ادبی متعدد پارسی و عربی قرار گرفته است، اسکندر در سفر خود به چشمه آب حیات برای جلوگیری از حمله یأجوج و مأجوج دیواری از آهن به دست آهنگران خود در پیش روی آنها می کشد. در قرآن این ماجرا به ذوالقرنین که به طور سنتی همان اسکندر دانسته می شود نسبت داده شده است. و از تو محمد داستان ذوالقرنین را پرسند، بگوی که ما، یعنی خدا، او را در زمین فرمان روایی دادی و از هر چیزی شمه ای آگاهش گردانیدی و او از این دانش خود پیروی کرد تا آنکه به جایی رسید که خورشید در آن غروب می کند و خورشید را دید که در چشمه گرمی فرو شد و نزدیک آن چشمه مردمانی را یافت. بدو گفتیم ای ذوالقرنین، از اینان هر که را لازم بدانی عذاب کن و با هر کدام که شایسته دانی ملاطفت نما. گفت آن کس را که کافر است البته عذاب کنم تا آن که بعدن از جانب خداوند عذابی سخت‌تر ببیند و آن کس را که ایمان آورد بدو پاداش نیکو دهم. آنگاه به راه خود ادامه داد تا به آنجایی رسید که خورشید طلوع می کرد و بر گروهی می تافت که میان آنان و خورشید پوششی نبود و البته ما از احوال ایشان با خبریم. و در ادامه سفر خود به میان 200 رسید و آنجا قومی را یافت که فهم سخن نمی کردن و به دو گفتن یا ذوالقرنین، همانا که یأجوج و مأجوج در سرزمین ما فساد بسیار می کنند، آیا اگر خرج آنها را بدهیم تو سدی میانه ما و آنها خواهی بست؟ آنگاه ذوالقرنین فرمان داد تا آهن بیاورند و زمین را حفر کنند تا به آب برسد و از سنگ و آهن بیاورند و زمین را حفر کنند تا به آب برسد و از سنگ و آهن دیواری ساختند و بر آن آتش افروختند و آنگاه مفرق گداخته بر آن ریختند و از آن پس یأجوج و مأجوج بر شکستن سد و رفتن بر بالای آن توانایی نیافتند. و ذوالقرنین گفت این رحمت پروردگار من است و آنگاه که وعده خدای من فرا رسد این سد را متلاشی گرداند و البته وعده خدای من محقق است. سوره کهف 803 و 97. موضوع یأجوج و مأجوج پیش از قرآن در تورات کتاب حزقیال نبی باب 38 2 و 3 و در انجیل
مکاشفه یوحنای رسول باب 20 8 و 9 مطرح شده بود. در مکاشفه یوحنا در این باره آمده است که و چون مدت 1000 سال به سر رسد، شیطان از زندان خود خلاص یابد و بیرون رود و امتهایی را که در 4 زاویه جهانند، یعنی یعجوج و معجوج را که عددشان چون ریگ دریا است، گمراه کند. پایان نقل قول. گنج قارون. داستان گنج قارون در قرآن از داستانهایی است که بازتاب وسیعی در ادبیات جهان اسلام در طول قرون داشته است. این داستان در سوره قصص چنین آمده است: قارون یکی از قوم موسی بود، ولی بر او سرکشی کرد. ما بدو گنجهایی عطا کرده بودیم که حتی حمل کلیدهای آنها برای مردان قوی هیکل دشوار بود. قوم او بدو گفتند: شادمان مشو که خداوند شادمانان را دوست ندارد و در میان نعمتهایی که خدا نصیب تو فرموده است، سراغ از آخرت خود بگیر و سهم خیش را از زندگی این جهان نیز برگیر و نکویی کن همانطور که خداوند به تو نکویی کرده است. به دنبال فساد در ارض مرو، زیرا خداوند فساد کنندگان را دوست ندارد. ولی قارون بدانان گفت: من هر آنچه را که دارم از کاردانی خودم دارم، و آیا نمی دانست که خداوند پیش از او در طول قرنها سرکشانی سخت‌تر از او را به شماری بیشتر به هلاکت کشانده است و گناهکاران کیفر گناهان خیش را خواهند داد؟ و چنین بود که با شکوه و جلال بسیار به سوی کسانش رفت و مردمان با یکدیگر گفتند که چه خوب بود اگر ما نیز ثروت قارون داشتیم که ثروتی بسیار گران است. اما ما قارون و خانه او را به زیر زمین فرو بردیم، در حالی که هیچ گروهی را خارج از خدا برای یاری نداشت و هیچ کس به داده او نرسید. و آن کسانی که دوش بدو غبطه خورده و آرزو کرده بودند که در جای او باشند، بامدادان گفتند: بدا به حال تو، زیرا که خداوند نعمتهای خود را به هر کس که از میان خادمان خیش خواسته باشد عطا می کند. قصص 76-82. این داستان تماماً از تورات و از تلمود گرفته شده است. سفر خروج باب 6:21، سفر اعداد باب 16، کتاب اول تواریخ ایام باب 6:7، که به روایت آنها قارون در زبان عبری یکی از بزرگان قوم لاوی به همراه چند تن دیگر از شیوخ اسرائیل و 250 نفر از فرزندان قوم علیه موسی و هارون سرکشی کرد و موسی او را به آزمایش خواند و چون وی گناهکار شناخته شد، زمین دهان باز کرد و او را با همه همراهان و کلیه مال و منالش فرو برد. سفر اعداد باب 16:31-33 و باب 26:10. به گفته تلمود سهندرین الف 110، تنها کلیدهای گنجهای قارون بار 300 قاطر می شد. لقمان حکیم. داستان لقمان حکیم که سوره خاصی از قرآن به نام او نامیده شده است،
اقتباسی دیگر از منابع یهودی است، کتابی که این روایت از آن گرفته شده، یک اثر بسیار قدیمی یهودی متعلق به پیش از میلاد مسیح است که ترجمه آن با عنوان هیستوری ات ساجس دی آلیکار آی آسیرین فیلز دی آنایی در سال 1909 در پاریس به چاپ رسیده است. به حکایت این کتاب، لقمان مرد خردمندی بود که در زمان دو پادشاه آشور، سناخریب و عصر حدون در نینوا پای تخت آشور میزیست و چند تن از محققان تورات میان نوشته‌های منتسب بدو و کتاب توبیای تورات که بعداً نوشته شده ارتباط نزدیک قائل شده اند. کتاب توبیا باب اول 22 و باب 11-18. در این کتاب قدیمی یهود از زبان لقمان خطاب به پسرش گفته می شود: پسر جان، متواضع باش و همیشه به آنچه در زیر پای داری نگاه کن، بردبار و آرام باش و هرچه می توانی دانش بیاموز. ستیز جو و بی اختیار مباش، صدایت را با عربده جویی بلند مکن، زیرا که اگر بلندی صدا برای ساختن خانه ای کافی باشد، الاغ می تواند روزی دو خانه بسازد. و تقریبا همین مضمون در قرآن آمده است که لقمان به پسرش گفت صدایت را نرم کن، زیرا که بانگ الاغ ناخوشایند ترین صدا هاست. لقمان 199. موسی و خضر. در قرآن داستانی خاص درباره موسی آمده که در تورات بدان اشاره نشده است. متن روایت قرآنی در این باره در سوره کهف چنین است: موسی به خدمتگزار جوانی که با او همراهی می کرد گفت: تا وقتی که محل اتصال دو دریا شیرین و شور را به یکدیگر پیدا نکنیم، آرام نخواهیم نشست، ولو آنکه 70 سال راه باشد. هنگامی که به ملتقای این دو دریا رسیدند، ماهی را که برای خوردن همراه داشتند جا گذاشتند و ماهی در دریا به راه خود رفت. پس از طی مسافتی موسی به خدمتگزار خود گفت که غذای ما را بیاور، زیرا که از طی راهی چنین دور خسته شده ایم. ولی جوان گفت: آیا متوجه نشدی که در آن وقت که ما به تخت سنگی تکیه داده بودیم، ماهی را فراموش کردم و یقین دارم که شیطان مرا بدین فراموشی واداش، ولاجرم ماهی راه خود را باز گرفت. موسی گفت: به هر حال ما بدانچه می جستیم دست یافتیم. سپس راهی را که آمده بودند در جهت بازگشت در پیش گرفتند و در عرض راه به یکی از بندگان ما برخوردند که او را مشمول عنایت خاص خیش قرار داده بودیم، بخشی از علم خود را به دو آموخته بودیم. پاورقی. مفسران معتبر قرآن، طبری، زمخشری، ثعالبی، بیضاوی، رازی، این همسفر موسی را خضر پیغمبر دانستند. ادامه من. موسی بدو گفت: آیا می توانم همراه تو طی طریق کنم تا شمه ای از آنچه را که درباره راه راست به تو آموخته شده است به من نیز بیاموزی؟ وی پاسخ داد: همانا تو بر آنچه از من می طلبی صبر نداری. چگونه بر آموختن همه آنچه نمیدانی صبر خواهی داشت؟ موسی گفت:
اگر خدا بخواهد مرا صبور خواهی یا و از هیچ یک از اوامر تو نافرمانی نخواهم کرد. خادم ما به وی گفت در این صورت همراه من بیا، اما درباره هیچ از آنچه خواهی دید پیش از آنکه من درباره آن به تو توضیحی دهم از من پرسشی مکن. و هر دو به راه افتادند و بر کشتی نشستند. خادم ما شکافی در آن کشتی پدید آورد و موسی بدو گفت آیا این شکاف را به وجود آوردی تا کسانی را که در آنند در دریا غرق کنی و کار بسیار ناسواب انجام دهی؟ جواب داد به تو نگفته بودم که با من صبر نتوانی کرد؟ موسی گفت فراموشکاری مرا بر من ملامت مکن و چیزی چنین دشوار را از من مخواه. و باز به راه خود رفتند و این بار با نوجوانی روبرو شدند که خادم ما او را کشت. موسی بدو گفت تو کسی را که قتل نفس نکرده بود کشتی و کاری بس نادرست کردی. و وی گفت به تو نگفته بودم که با من صبر نتوانی کرد؟ موسی جواب داد اگر بعد از تو درباره چیزی پرسشی کنم دیگر مرا به همراهی نپذیر و اکنون نیز پوزش مرا قبول کن. و باز به راه خود رفتند و به شهری رسیدند که از ساکنان آن درخواست غذایی برای خوردن کردند، ولی آنان از قبول تقاضای ایشان سر باز زدند. و در همان هنگام دیواری را در برابر خیش یافتند که در حال فرو ریختن بود و خادم ما آن را به صورت اول بازگردانی. موسی گفت حق بود که از آنان مطالبه اجرتی کرده باشی. خادم ما به وی پاسخ داد اکنون وقت جدایی ما فرا رسیده است و من می توانم توضیحاتی را که بر شنیدن آنها صبر نداشتی به تو بدهم. آن کشتی که من بر آن شکاف آوردم متعلق به ماهیگیران فقیری بود که از راه آن امرار معاش می کردن و من آن را عمدن آسیب رسانیدم، زیرا که در پشت سر ایشان پادشاهی بود که کشتی ها را به زور تصاحب می کرد و آن جوانی که کشتم فرزند پدر و مادری بود که هر دو به خدا ایمان داشتند و بیم آن بود که وی عصیان و کفر را بر آنان تحمیل کند و خواستم که پروردگار در عوض فرزندی شایسته تر و پاک دلتر بدان دو عطا فرماید. و آن دیواری که بر جای خودش بازگرداندم متعلق به دو طفل یتیم بود که اهل آن شهرند و گنجینه ای که بدانها تخصیص یافته است در زیر این دیوار پنهان بود. چون پدر این دو طفل مرد صالحی بود، خداوند مقرر فرموده بود که این گنج دست نخورده باقی بماند تا آنان به هنگام بلوغ آن را به صورت لطفی از جانب پروردگارشان در اختیار آورند. هیچ کدام از اینها را که کردم به اختیار خود نکردم، بلکه امر خداوند را به اجرا در آوردم. و این بود توضیحی که بر شنیدنش صبر کافی نشان ندادی. کهف 60-81. داستانی که در قرآن آمده رونوشت دقیقی از یک داستان یهودی قرن سوم میلادی است که در آن ماجرای مسافرت یوشوها بن لوی خاخام بزرگ به اتفاق الیاس پیغمبر یهود و مکاشفات آنان در این سفر شرح داده شده است. این داستان به همراه 11 داستان دیگر یهودی توسط نیسیم بن یعقوب مورخ و خاخام یهودی اواسط قرن 11 در قیروان در مجموعه واحدی به نام هیبور یافه گردآوری شده است که در قرن گذشته محقق آلمانی
جی پلینگ در رساله خود درباره کتاب مذهبی یهودی بتهامی دراش آن را مفصلا ارزیابی کرده و الکساندر کوهوت تورات شناس و خاخام اعظم نیز ترجمه بخشی از آنها را به انگلیسی در مجله آمریکایی نیویورک ایندیپندنت ژانویه 1891 منتشر کرده است. پایان این فایل در صفحه 244. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع‌الدین شفا، کتابخان ف ایرانی. فایل 19 شروع از صفحه 245. ادیت و پخش آوای بوف. یونس و ماهی. ماجرای یونس و ماهی آنطور که در تورات آمده و در قرآن نیز به همان صورت بازگو شده است، داستان یک پیغمبر یهود است که مانند عیسی اهل جلیلیه بوده است و از آنچه در شهر خدا اورشلیم می‌گذرد سخت ناراضی است و همه آنها را از چشم خود خدا می‌بیند. بدین جهت تصمیم می‌گیرد به دورترین محل ممکن، یعنی شهر ترتسوس یا ترشیش در اسپانیای کنونی که در آن وقت کشور ثروتمند و مقتدری بود برود. بدین منظور به یک کشتی عازم این شهر سوار می شود، ولی در راه خدا او را غضب می کند و طوفان سهمگین می فرستد و کشتی نشستگان که می دانند او پیغمبر اسرائیل است از وی می خواهند برای فرو نشستن طوفان نزد خدای خود دعا کند، ولی چون با خدا قهر کرده است حاضر بدین کار نمی شود و در نتیجه ملوانان خود او را به دریا می اندازند و با این کار آنها طوفان آرام می گیرد. منتها یونس غرق نمی شود، بلکه به امر خدا ماهی بزرگی او را می بلعد و یونس 3 روز و 3 شب در شکم ماهی میماند و سپس ماهی او را در ساحل استفراغ میکند. وی از آنجا به شهر نینوا پایتخت معروف آشور میرود و از جانب یهوه به مردم آن اطلاع میدهد که چون مرتکب شرارت شده و از خدا روی گردانیده اند به زودی نینوا ویران خواهد شد و مردم نینوا و پادشاهشان که از کارهای خود پشیمان شده اند به سوی خدا باز می گردند و خدا نیز از ویران کردن شهر منصرف می شود. اما این کار او مورد پسند یونس قرار نمی گیرد و او با خشم به یهوه می گوید: آیا آن وقت که در وطنم بودم پیش بینی نمی کردم که تو تهدید می کنی اما بدان عمل نمی کنی و جرأت کار جدی نداری؟ و به همین جهت هم بود که می خواستم از تو به سوی ترشیش فرار کنم. حالا که این طور است جان مرا بگیر، زیرا مرگ در این شرایط برای من بهتر از زندگی است. و یک بار دیگر از خدا قهر می کند و در بیرون نینوا کنار کوره راهی می نشیند. خدا به بوته‌ای که در کنار او روییده است فرمان می دهد آنقدر رشد کند که
در آفتاب سوزان بین النهرین بر یونس سایه افکند. یونس از این بابت بسیار خرسند می شود، ولی خدا این بار کرمی را مأمور می کند که ریشه بوته را بخورد و بوته خشک می شود و یونس دوباره به خشم می آید. در این موقع خدا به او پیام می فرستد که اگر تو به خاطر خشک شدن این بوته که خودت هیچ زحمتی در کاشتن آن متقبل نشده بودی اینطور ناراحت شده ای، چگونه من برای شهر بزرگی که 120,000 نفوس در آن زندگی می کنند و این همه چهار پایان نیز در آن به سر می برند دلسوزی نکنم؟ و ماجرای یونس بدین ترتیب پایان می یابد، در حالی که او متقاعد نمی شود و در نافرمانی خود باقی می ماند. ولتر که این کتاب بسیار کوتاه تورات را فقط یک قصه بی سر و ته می شمارد، تذکر می دهد که این داستان که در دوران یونانی فلسطین نوشته شده، رونوشتی از یک افسانه باستانی یونانی است که دو تن از شعرای معروف یونان، هومر و لیکوفورن، آن را در شرح 12 خان هرکول نقل کرده اند و بر طبق آن هرکول 3 روز و 3 شب در شکم یک غول دریایی به سر می برد و در آنجا جگر او را کباب می کند و می خورد و غول دریایی از درد او را بیرون می اندازد و به همراه این توضیح می پرسد که اولا چطور شد که یونس که در ساحل دریا از دهان ماهی بیرون افتاده بود به آسانی بین نینوا رفت که چند صد کیلومتر از دریا فاصله دارد؟ ثانیاً چطور وقتی که خود اورشلیم شهر خدا و شهر پیغمبران و قوم برگزیده او در طول سالها در حال شرک باقی مانده بود، مردم مشرک نینوا تنها در عرض 24 ساعت با موعظه یونس به خداپرستی روی آوردند؟ و سرانجام اینکه چطور در حالی که شهر نینوا در سال 612 پیش از میلاد مسیح به دست مادها در آتش سوخته و به کلی ویران شده بود و بعد از آن نیز هرگز دوباره آباد نشد، یونس در قرن سوم پیش از میلاد توانست در آنجا موعظه کند و مردم آن را به راه راست بیاورد؟ در قرآن درباره همین یونس آمده است و یونس یکی از رسولان ما بود که از شر قوم بر کشتی نشست تا از آنان دور شود و چون کشتی به خطر افتاد قرعه زدند تا خطاکاری را که در جمع آنهاست به دریا اندازند و قرعه به نام او در آمد و به دریایش انداختند، ولی ماهی او را در کام خود کشید و اگر وی عاقبت خود را به خدا واگذار نکرده و به تسبیح او نپرداخته بود تا قیامت در شکم او میمان، ولی ما او را از شکم ماهی به صحرای خشکی انداختیم و بر او درخت کدوی رویاندیم تا پس از مرگ سایبان او باشد و او را بر قومی بالغ بر 100,000 تن یا افزون بر آن به رسالت مبعوث کردیم و چون آن قوم مسلمان شدند، ما نیز آنان را تا مدت زمانی معین مشمول رحمت خود گردانیدیم. صافات 139-148. هاروت و ماروت. در سوره بقره به داستان هاروت و ماروت بدین صورت اشاره شده است که شیاطین درباره سلیمان داستانهایی دروغین حکایت می کنند، همچنان که سحر و جادو را به مردمان می آموزند و نیز آنچه را که در بابل بر دو ملک هاروت و ماروت آشکار شده بود. بقره 102.
اصل این داستان که از یک اسطوره اکدی گرفته شده و به صورت‌های مختلف در ادبیات اوستایی و هندی نیز نقل شده است چنین است که ملائک آسمانی که از دیدار گناهان آدمیان روی زمین ناخرسندند، خداوند را از بابت آفرینش ایشان مورد انتقاد قرار می‌دهند، ولی خداوند بدیشان می‌گوید که اگر خود آنها نیز جزء آدمیان بودند، به راه آنان می‌رفتند و برای اینکه این امر ثابت شود، آنها را به آزمایش می‌طلبد. به پیشنهاد او ملائک از میان خود دو نماینده به نام هاروت و ماروت برمی‌گزینند تا به صورت آدمی به زمین بروند و در جمع آدمیان شرکت کنند و همانند آنان در معرض وسوسه‌های مختلف قرار گیرند، بی آنکه مرتکب گناهان کبیره از قبیل بت‌پرستی، قتل، زنا و شرابخواری شوند. هاروت و ماروت با این تعهد روانه زمین می شوند، ولی در بدو ورود با زنی بسیار زیبا روبرو می شوند که دل از هر دوی آنها می روایند، به طوری که بی اختیار به دنبال او می روند و سرانجام کارشان به همخوابگی با او می کشد. در این موقع رهگذری شاهد این گناه آنان می شود و آن دو برای پنهان ماندن رازشان او را می کشند و خدا در آسمان ملائک را نزد خود می خواند تا به چشم خود ببینند که دو نماینده آنان بهتر از آدمیان عمل نکرده اند و ملائک اعتراف می کنند که در انتقاد خود اشتباه کرده بودند و حق با خداوند است. در بازگشت دو ملک خطاکار به آسمان به آنها اختیار داده می شود که بین مجازات در دوزخ و مجازات در روی زمین یکی را انتخاب کنند و آنان مجازات زمینی را می پذیرند که واژگونی ابدی در درون چاهی در بابل است. این داستان از متون اوستایی اقتباس شده که در آن از هاروت به صورت هروتات یا کمال و امرتات یا جاودانگی نام برده شده است که بر قلمرو آنها و رستنی ها سرپرستی دارد و این دو نام اوستایی در فارسی میانه به صورت خرداد و امرداد در آمده اند. پاورقی درباره ریشه ایرانی هاروت و ماروت قرآن تحقیق مفصلی توسط هار واتات ات آمرتات ایسائی سور لا مایتولوژی دی آی اوستا با عنوان در سال 1875 در پاریس و تحقیق جامع دیگری توسط محقق و روحانی فقید فرانسوی جین دی میناسی با عنوان اون لجند ایرانیان دانس آی انجلوجی جودیو مسلمان ای پروپوز دی هاروت ایت دی مارید اتیودس آسیاتیکوس نشریه انجمن سوئیسی مطالعات آسیایی شماره اول 1947 صفحات 10 تا 18 منتشر شده است. این داستان در زمان فلسطین هخامنشی در ادبیات توراتی نیز منعکس شده که در آنها این دو نام تبدیل به عزازیل و شمخازای شده است. یلقوت جلد اول 44 در کتاب اول هنوخ باب هشتم
گفته شده است که ملائک مطرود به زنان درس خودآرایی و آراستن خیش به جواهرات را می دهند و به مردان درس اخترشناسی و جادوگری را. به استنباط آدولف لودز در کتاب تاریخ ادبیات عبری و یهودی، اسطوره هاروت و ماروت یک اسطوره مشترک ایرانی و اکدی بوده است. افسانه برج بابل. افسانه پیدایش تورات گفته می شود که پس از پایان طوفان نوح و مرگ خود این پیامبر، پسران او با همسرانشان به طرف شرق می روند و در مسیر خود به زمین شنعار بابل کنونی می رسند و برای اینکه از یکدیگر جدا نشوند، در نظر می گیرند در همانجا شهری برای خود بسازند و در آن برج بلندی نیز تعبیه کنند که ارتفاعش به آسمان برسد. در هنگامی که سرگرم این هر دو کار هستند، یهوه متوجه فعالیت آنان می شود و با خود می گوید که چون زبان اینها یکی است، این باعث می شود که متفقاً کار کنند و در نتیجه بتوانند به آسمان راه یابند و مدعی خدایی او شوند. بدین جهت زبان آنها را مشوش می کند تا همداستانیشان از میان برود و دیگر خطری از جانب آنان متوجه او نشود و همینطور هم می شود. سفر پیدایش باب دهم. این افسانه توراتی از اسطوره های بابلی گرفته شده که این برج بلند را باب مثل مرکب از دو کلمه باب به معنی در و ایل به معنی خدا، یعنی دروازه خدا می نامیدن. و همین اصطلاح است که بعداً تبدیل به بابل شده است. تلمود اورشلیم سهندرین 109 در اشاره بدین روایت تورات می نویسد که چون ساختن این برج خلاف میل یهوه بود، به امر او یک ثلث از کسانی که بدین کار پرداخته بودند تبدیل به بوزینه شدند. و با توجه به بدین که این موضوع تبدیل آدمیان به بوزینه در سه آیه قرآن نیز گفته می شود، می توان فکر کرد که محمد با این تلمود که در زمان او در جامعه یهودیان عربستان رایج بوده آشنایی داشته است. در این آیه های سگانه کسانی که تبدیل به بوزینه می شوند یهودیانی هستند که در روز شنبه برخلاف دستوری که تورات به آنها داده است ماهی می خورند. و ما آن یهودیانی را که از دستورمان سرپیچی کرده بودند تبدیل به بوزینه کردیم. سوره بقره آیه 65. و ما آنها را به صورت بوزینه و خوک درآوردیم. سوره مائده 60. و آنها را مسخ کردیم تا بدل به بوزینه شوند. سوره اعراف 166. و افسانه توراتی استر. یکی از کتاب‌های 39 گانه عهد عتیق تورات داستانی به نام کتاب استر است که سرتاسر رویدادهای آن در ایران دوران هخامنشی می‌گذرد، آن هم در زمانی که خود سرزمین کنونی اسرائیل یکی از ایالت‌های این شاهنشاهی بود. این کتاب داستان تسلط بیچون و چرای دختری یهودی بر دربار ایران در دوران سلطنت اخشورش هخامنشی است که به نوشته تورات از هند تا حبش بر 127 ولایت سلطنت می کرد. پاورقی.
این پادشاه که در تورات از او به صورت اخشاورش یاد شده، طبق قرائن ارتخشتر فرزند خشایارشاه است که در جهان غرب از او به صورت آرتازرزس و در تواریخ ایرانی به صورت اردشیر اول یا اردشیر دراز دست به مناسبت درازی دستهای او نام برده می شود. این پادشاه از سال 466 تا سال 434 پیش از میلاد حکومت می کرد و بدین ترتیب طولانی ترین دوران سلطنت را در دودمان هخامنشی داشت. شاهنشاهی ایران در آن زمان مشتمل بر 20 ساتراپی یا استان بزرگ بود که هر کدام از آنها به نوبه خود شامل ولایت‌های خاص بودند و بدین ترتیب رقم توراتی 127 ولایت میتواند توجیه شود. به ویژه از این نظر که دانیال پیغمبر یهود که در زمان داریوش در شوش میزیسته و خودش نویسنده یکی از کتاب‌های تورات است، به نوبه خود از 120 ولایت امپراتوری پارس نام برده است. کتاب دانیال نبی باب ششم بند 2. ادامه متن. این پادشاه در سومین سال سلطنتش ضیافتی پرشکوه در دارالسلطنه شوش برپا می کند. پاورقی شوش پای تخت زمستانی شاهنشاهان هخامنشی. ادامه مد که 180 شبان روز ادامه می‌یابد و در پایان ضیافت خاص دیگری در کاخ خود با شرکت رؤسای این 127 ولایت و بزرگان پارس و ماد ترتیب می‌دهد که در آن همه مدعوین با میگساری بی حساب سرمست می شود. و در چنین شرایطی پادشاه از شهبانوی خود وشتی می خواهد که در حضور مدعوین برهنه شود تا همگان زیبایی اندام او را به چشم ببینند. ولی وشتی حاضر بدین کار نمی شود و به همین جهت مورد خشم شوهرش قرار می گیرد و به امر او مقام شهبانوی از او گرفته می شود و پادشاه تصمیم می گیرد این مقام را به زن دیگری که شایسته آن شناخته شود بدهد و مأموران پس از جستجو در سراسر شاهنشاهی پهناور وی دختری یهودی به نام استر را پیدا می کنند که دختر عمو و در عین حال دختر خوانده مردی به نام مردخای بن یائیر بن شمعی بن قیس بن یامینی از یهودیانی است که به امر بخت النصر پادشاه بابل به اسارت گرفته شده اند و او از آنجا به دارالسلطنه شوش آمده و به اتفاق دختر خوانده خود در آنجا مقیم شده است. ولی هنگامی که استر به شهبانوی پادشاه برگزیده می شود، مردخای به او دستور می دهد که خویشاوندی خودش را با او و قومیت یهودی خود را پنهان نگاه دارد. پاورقی بخت النصر یا نبوخودنصر پادشاه معروف بابل که اسارت یهودیان به فرمان او صورت گرفت، در قرن ششم پیش از میلاد سلطنت می کرد و ویرانی اورشلیم و انتقال مردان قوم یهود به بابل در سال 579 پیش از میلاد روی داد. به نوشته کتاب استر، مردخای یکی از این یهودیان اسیر بود که
برای اقامت به شوش نقل مکان کرده بود و چون اردشیر اول هخامنشی در سال 466 پیش از میلاد به سلطنت رسیده بود، سومین سال او سال 463 از میلاد، یعنی 134 سال بعد از آغاز این اسارت بابلی بود. از طرف دیگر به نوشته تورا، استر دختر عموی مردخای بود و به فرض آن هم که این دختر عمو 50 سال با پسر عم خود تفاوت سنی داشته باشد، میبایست سن وی در زمانی که زیبایی وی او را به شهبانوی ایران رسانید و پادشاه را فریفته بیقرار او کرد، 84 سال باشد. ادامه متن. این اخشورش صدر اعظمی به نام هامان دارد که جمیع خادمان شاه و بزرگان کشور بدو تعظیم می کنند. پاورقی. این هامان کتاب استر مانند سایر کسانی که در این کتاب از آنان نام برده شده، به استثنای خود پادشاه ایران شخصیتی ساختگی است که جز در خود تورات نشانی از او وجود ندارد. در کتاب استر نیز با همان ناشیگری از او نام برده می شود که در مورد مربوط به خود استر به کار رفته است. هامان در این کتاب با عنوان هامان ابن همداتای اجاجی، یعنی یکی از افراد قبیله امالقه معرفی شده که همیشه بر سر مالکیت شهرهای کنعان با قوم اسرائیل کشمکش داشته است. ولی نویسندگان ناشناخته این کتاب نتوانستند این واقعیت را درک کنند که درباره با عظمتی چون درباره شاهان هخامنشی، صدر اعظم خود را از افراد یک قبیله بیابان نشین سرزمینی که تمامی آن یکی از ساتراپی های امپراتوری آنان است انتخاب نمی کنند. به همان صورت که شهبانوی پادشاه را به یک دختر گمنام یهودی نمی دهند. ادامه متن. اما مردخای پس از رسیدن به مقام شهبانوی او را به دربار می آورد. حاضر به تعظیم بدون می شود، زیرا که در قانون تورات جز در برابر یهوه تعظیم نمی توان کرد. بدین جهت هامان که بر یهودی بودن او آگاه شده است، قصد کشتن جمیع یهودیانی را می کند که در تمامی مملکت اخشورش هستند، از آن رو که اینان قوم مردخای به شمار می روند. ولی در یک جلسه بادگساری دیگر به استر قول می دهد که هرچرا که او خواسته باشد ولو نیمی از مملکتش باشد بدو بدهد و استر از او اعدام هامان صدر و اعظم او را می خواهد. اخشورش نیز دستور می دهد که هامان را با همه پسرانش به دار بکشند و در عین حال به استر و عمویش مردخای که لباس اشرافی لاجوردی و سفید بر تن و تاج زرین بر سر و ردای کتانی ارغوانی بر تن دارد، اجازه می دهد که از جانب او به والیان هر 127 ولایت فرمان دهند که از این پس به یهودیانی که در همه شهرها هستند اجازه داده شود تا تمامی کسانی را که تا این زمان قصد اذیت ایشان را داشته اند با زنها و کودکانشان هلاک کنند و اموال آنان را نیز متصرف شوند. یهودیان شوشن از بابت صدور این فرمان شادی می کنند و داستان تورات چنین پایان می رسد که یهودیان جمیع دشمنان خود را در همه ولایت‌های اخشورش
به دم شمشیر زدند و هلاک کردند و یا ایشان هر طور که خواستند به عمل آوردند و در دارالسلطنه شوش به تنهایی 500 نفر را به قتل رسانیدند و چون در آن روز این رقم را به پادشاه عرضه داشتند، پادشاه به ملکه خود استر گفت که اگر یهودیان تنها در شوشن 500 نفر را هلاک کرده اند، پس در سایر ولایت ها چه کرده اند؟ و حال بگو که خواست تو چیست تا به همان طور عمل شود. و استر گفت خواست من این است که به یهودیان اجازه داده شود که فردا نیز مانند امروز عمل نمایند و پادشاه فرمود که چنین بشود و یهودیان بر روی هم 77,000 نفر از مخالفان خیش را کشتند و آن روز را روز بزم و شادی خود دانستند. پایان نقد خود. در بخش پایانی باب نهم کتاب استر در این باره عیناً چنین آمده است: از این جهت یهودیان این دو روز را پوریم نامیدند و آن را بر ذمه خیش و ذریه خیش و همه کسانی که به دانان ملحق شوند گرفتند که آن دو روز را بر حسب کتابت آنها و زمان معین آنها سال به سال نگاه دارند و این روزهای پوریم از میان یهود منسوخ نشود و یادگاری آنها باقی بماند و استر و مردخای با اقتدار تمام از جمع یهودیان 127 ولایت مملکت اخشورش خواستند که این دو روز را فریضه قرار دهند. این سنت پوریم از آن پس فریضه شد و در کتاب مرقوم گردید. پایان نقل خود. و در باب دهم همین کتاب که آخرین فصل آن است و تنها 3 بند دارد اضافه شده است که تفصیل عظمت مقام مردخای یهودی در تواریخ ایام پادشاهان ماد و پارس ثبت شده است. پاورقی. موضوع ثبت وقایع روزانه در دربار شاهنشاهان هخامنشی که هرودوت بدان اشاره کرده است علل اصول صحیح است، ولی در این وقایع نامه ها هیچ زمان و به هیچ صورت از اینکه پادشاه ایران به خاطر چشم و ابروی یک دختر یهودی اجازه قتل عام مردم کشورش را به یهودیان داده باشد سخنی نرفته است. در اشاره به این مدعا لورد بولینگ بروک که محقق انگلیسی می نویسد گالیور ما هم از این نوع افسانه ها دارد، اما این نوع ناشیگری ها را در بیان ندارد. پایان نقل قول. ادامه مد: زیرا که مردخای بعد از آخشورش پادشاه مشخص دوم بود و سعادتمندی قوم خیش را می طلبید. پایان نقل قول. گذشته از ولتر در دیکسیونر فلسفی خود این داستان توراتی را چیزی از نوع داستان‌های هزار و یک شب منتها از نوع مبتذل آنها می شمارد. نشریه لیموند دی لا بایبل که با همکاری موزه لوور در پاریس منتشر می شود در شماره اکتبر 1997 خود بررسی یکی از کارشناسان مرکز ملی پژوهش‌های علمی فرانسه CNRS را نقل می کند که دو قهرمان اصلی این داستان فقط جنبه سمبولیک دارند، یعنی نام مردخای یادآور مردوک خدای بزرگ بابلی و نام استر یادآور ایشتار الهه باروری بابلی است. جشن پوریم نیست که یهودیان
به مناسبت پیروزی استر و مردخای برپا می کنند، یادآور جشن بهاری بابلیان است که در دو روز 14 و 15 ماه آدر اواخر اسفند ماه ایرانی برگزار می شود. این نکته نیز شایان تذکر است که کتاب استر تنها کتابی از کتاب‌های 39 گانه تورات است که در آن مطلقاً نامی از یهوه خدای اسرائیل برده نمی‌شود. از شگفتی‌های عجیب قرآن که می‌تواند دومین نمونه بعد از ماجرای تطبیق مریم خواهر موسی و هارون با مریم مادر عیسی مسیح به شما راید این است که در نقل رویارویی‌های پیاپی موسی با فرعون مصر، سازندگان برج بابل در بین النهرین و هامان صدر اعظم ساخته و پرداخته پادشاه هخامنشی در دارالسلطنه شوش در هم آمیخته و به پایتخت رامسس دوم فرعون سرشناس مصر انتقال داده می‌شوند و چنین روایت می‌شود که فرعون از صدر اعظم خودش هامان میخواهد که برج بلندی بسازد که تا آسمان بالا رود و فرعون از طریق آن بتواند به آسمان راه یابد و ببیند این خدایی که موسی از او سخن میگوید واقعا در آنجا وجود دارد یا نه. هرچند خود او معتقد است موسی دروغگویی بیش نیست. سوره قصص آیه های 6-8-38، سوره عنکبوت آیه 39، سوره مؤمن آیه های 24 و 36. پایان این فایل در صفحه 258. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخان ف ایرانی، فایل 20، شروع از صفحه 259. ادیت و پخش آوای بوف. avayebuf.com محمد در مدینه. در سالهای پیامبری محمد یهودیان تقریبا در همه شهرهای عربستان پراکنده اند، ولی بزرگترین مرکز آنان شهر یثرب واقع در شمال مکه است که سه قبیله یهودی به نام قینقاع و بنو نذیر و بنی قریظه و دو قبیله عرب به نام اوس و خزرج ساکن آنند. شماره یهودیان 8 تا 10 هزار نفر و شماره ساکنان غیر یهودی آن یعنی عرب و مسیحیان نیز در همین حدود است. ثروت شهر عمدتاً در دست این سه قبیله یهودی است که کار قبیله اول بازرگانی و زرگری است، کار قبیله دوم مستغلات و زمینداری و کار قبیله سوم صرافی و معاملات پولی. محمد در هنگام مهاجرت از مکه به یثرب که بعداً به خاطر اقامت 10 ساله خود او در آن مدینه نام می‌گیرد، روی پشتیبانی کامل پیروان آیین توحیدی یهود که دین اسلام خود را دنبال رو و ادامه دهنده آن اعلام کرده است حساب می کند و به همین جهت انتظار دارد مسلمانان تازه رسیده این شهر و یهودیان آن جبهه مشترکی علیه قریشیان و دیگر قبائل بت‌پرست عربستان به وجود آورند. آیه های متعددی از سوره های مکی که در آنها تقریباً پا به پای تورات و
در ستایش بنی اسرائیل سخن رفته است، بازتابهایی از این دورانند. ما بنی اسرائیل را کتاب آسمانی و حکم و نبوت عطا کردیم و رزق پاکیزه بدانان فرستادیم و بر همه جهانیان برتریشان دادیم. جاسیه 16. و موسی به قوم خیش گفت: نعمتهایی را که خداوند نصیب شما کرد به یاد آورید، هنگامی که شما را از آل فرعون رهانید که با شما به سختی رفتار می کردند، پسرانتان را می کشتند و زنانتان را زنده می گذاشتند و این آزمایشی بزرگ برای شما از جانب پروردگارتان بود. ابراهیم 6. ای بنی اسرائیل، ما شما را از دشمنانتان رهانیدیم و در پای کوه طور با شما وعده دیدار دادیم و برایتان از آسمان من و سلوی فرستادیم و گفتیم که از این رزق حلالی که به شما دادیم بخورید، به شرط آنکه سرکشی نکنید. تاها 8. ولی یهودیان یثرب آنطور که محمد انتظار دارد به حسن نیت او پاسخ مثبت نمی دهند. به تذکر طبری در کتاب تاریخ الرسل و الملوک، آنها چون می بینند محمد عرب است و از قوم خودشان نیست، گفته هایش را باور نمی کنند. محقق فرانسوی ماکسیم رادینسون در کتاب معروف خودش به نام محمد در ارزیابی این ناباوری متذکر می شود که ضربت‌های بی‌وقفه و سنگینی که از زمان پراکندگی قوم یهود به بعد بدین قوم وارد آمده بود، انعطاف ناپذیری عمیقی را در نزد آنان به وجود آورده بود که نمی توانست به آسانی از میان برود. در اولین ماه‌های استقرار مسلمانان در مدینه، میان محمد و رؤسای سه قبیله یهود موافقتنامه‌ای تنظیم می‌شود که متن آن در سیره ابن اسحاق نقل شده است. این توافقنامه 50 ماده‌ای را که می‌توان آن را نخستین سنگ بنای حکومت آینده اسلامی دانست، بقره 84، به موجب اولین ماده این توافقنامه مسلمانان مهاجر و کسانی که در خود یثرب به اسلام می‌گرایند متعهد می‌شوند که به عنوان یک امت واحد در همه شرایط با یکدیگر همکاری داشته باشند. به موجب ماده دیگر مسلمانان تعهد می کنند که یهودیانی را که با آنان دست به همکاری دادند تا زمانی که در مورد مسلمین اقدام ناروایی نکرده یا علیه آنان به دشمنانشان یاری نداده باشند، با همه امکاناتی که دارند مورد پشتیبانی قرار دهند. و تصریح می شود که در مواردی که مسلمانان و یهودیان دوشا دوش یک دیگر می جنگن، هر یک از طرفین می باید سهم خود را از هزینه های این جنگ بپردازند، در صورتی هم که یکی از آنها به تنهایی مورد حمله قرار گیرد، طرف دیگر بدو کمک مالی کند. با استناد بدین قرارداد، در ماه‌های بعد از جنگ بدر که خطر محاصره مدینه از جانب نیروهای قریش و حمله مشترک مشرکین در میان است، محمد به منظور بسیج نظامی مسلمانان از جوامع مسلمان و یهودی مدینه کمک مالی می خواهد، ولی یهودیان از دادن کمک بلاعوض بدو سرباز می زنند و می گویند که فقط حاضرند با گرفتن بهره پولهای مورد نیاز
بهره پولهای مورد نیاز محمد بدو وام دهند. محمد در آن موقع به یاد آورد که در تورات وام دادن در برابر گرفتن بهره منع شده است. اگر نقدی به فقیری از قوم که همسایه‌ات باشد قرض بدهی، مثل رواخار با او رفتار مکن، بلکه هیچ سودی بر او مگذار. سفر خروج باب 22-25. و در نظر او با توجه به اشتراک عقیده توحیدی و توافق نامه امضا شده، میبایست در این مورد یهودیان و مسلمانان مشمول مقررات واحدی قرار گیرند. این مسئله بهره‌خواری به صورت نخستین مسئله مورد اختلاف جدی محمد و جامعه یهودی مدینه در می آمد. ولی خودداری یهودیان از شرکت بی قید و شرط در مبارزه مشترک علیه مشرکان این احساس را در محمد پدید می آورد که یهودیان تنها به ظاهر با مسلمانان اظهار دوستی می کنند. او در باطن منافقینی بیش نیستند. آیه های مربوط به منع رواخاری یادگار همین دورانه. از آنهایی که به شنیدن سخنان دروغ خو گرفته اند و آن دیگرانی که به خوردن مال ربا عادت دارند روی بگردان. چگونه ممکن است اینان تو را به داوری برگزینند، زیرا خودشان تورات را دارند که در آن داوری خداوند نهفته است و با این همه از آن روی گردانیده اند. میان اینان و مؤمنان یعنی مسلمانان هیچ وجه اشتراکی وجود ندارد و در همین راستا در مورد نساء گفته می شود بسیاری از خوراکی هایی را که پیش از آن بر یهودیان مجاز بود برای آنان حرام کردیم، زیرا اینان دست به رواخاری زدند که بر آنان منع شده بود و از این راه مال کسان را به ناحق خوردند. نساء 160. و در سوره مائده عتاب شده است که بسیاری از یهودیان را بینی که به گناه روی می آورند و سودهای نامشروع می جویند. برای چه خردمندانشان آنان را از گناه کردن از طریق گفتار یا از طریق رواخاری منع نمی کنند؟ مائده 63. با این همه هنوز محمد نمی خواهد رشته نزدیکی با یهودیان را به کلی گسسته باشد. آیاتی از سوره بقره که از عتاب خیرخواهانه نشان دارند یادگار این دورانه. ای بنی اسرائیل، بدان چه بر محمد نازل کرده ایم و تأییدی بر آن احکامی است که پیش از این بر خود شما نیز فرستاده بودیم، ایمان داشته باشید و از اولین کسانی نباشید که منکر آنند. آیات مرا به بهای اندک نفروشی. بقره 41. حق را به باطل مپوشانید و آن را کتمان نیز مکنید. آیا میباید مردم را به نیکی بخوانید ولی خودتان آن را از یاد ببرید؟ بقره 44. ولی روش مزورانه و دو پهلوی یهودیان مدینه اندک اندک محمد را واقعا به خشم می آورد، به خصوص خودداری آنان از شرکت در جنگ با قریشیان قطره آبی است که جام را لبریز می کند. همزمان با تیرگی روزافزون روابط مسلمانان مدینه با یهودیان، لحن آیات قرآنی در مورد یهودیان نیز تغییر می کند. ای پیامبر، توجه به کردار آنان که به سوی کفر می شتابند اندوهگینت نکند، چه آن کسانی که به زبان می گویند ایمان آورده ایم ولی در دل خیش بی ایمانند،
چه یهودان که بر حسب طبیعت خود گوش به دروغ دارند و چه آنهایی که گوش به سخن کسانی می دهند که از جانب تو به سوی ایشان فرستاده نشده اند. تو به هر حال نمی توانی علی رغم خواست خداوند از کسانی حمایت کنی که خدا خودش آنها را به عصیان می انگیزد، زیرا نمی خواهد دلهایشان پاک شود. اینان محکوم بدانند که در دنیا ذلیل باشند و در زندگی آخرت نیز به کیفری سخت گرفتار آیند. مائده 41. بدین یهودان بگو اگر به راستی بر این باورید که در جهان دیگر جای شما به صورت قوم برگزیده در کنار خداوند خواهد بود، در این صورت می باید خواستار مرگی هرچه زودتر باشید. ولی اینان چنین آرزویی را ندارند، زیرا بر ناچیزی توشه‌ای که برای این راه فراهم آورده اند آگاهند و به ناچار تو آنان را به زندگی حریص‌تر از همه مردم دیگر خواهی یافت. اینان هر کدام همچون کسانی از مشرکان آرزوی عمر هزار ساله دارند، ولی چنین عمر دراز نیز آنها را از عذاب محتوم نمی رهاند، زیرا خداوند بدان چه می کنند نیک آگاه است. بقره 94-96. شمار آیه هایی که در سالهای مدینه در قرآن به یهودیان اختصاص یافته به 77 بالغ می شود که یکی از جالبترین آنها آیه 65 سوره بقره است که به موجب آن گروهی از یهودیان به فرمان خداوند تبدیل به بوزینه شده. یکی از بازتابهای این جدایی قاطع مسلمانان و یهودیان تغییر قبله مسلمین از بیت المقدس به مکه است که یهودیان آن را با مخالفتی آمیخته با استهزا مورد سؤال قرار می دهند و به همین جهت در دو آیه از سوره بقره در پاسخ آنان می گویند سفیهان گویند که چه چیز آنان یعنی مسلمانان را واداشته است تا قبله ای را که به سوی آن نماز می آوردن تغییر دهند. بگو که شرق و غرب مال خداوند است و او هر که را خواهد به راه راست هدایت می کند. ما شما را امتی میانه رو گردانیدیم که می باید داورانی بر دیگران باشید و پیامبر داورانی بر شما و قبله ای را که به سوی آن نماز می آوردید تنها برای این وضع کرده بودیم که پیروان صادق پیامبر را از آنهایی که راه خود را بر می گردانند تشخیص دهیم. بقره 142-143. بعدن در همین سوره بقره درباره یهودیان گفته می شود که هر بار که اینان پیمانی می بندند کسانی از آنها بلکه بیشترشان از اجرای آن سرباز می زنند، زیرا که به پیمان خود ایمان ندارند. بقره 100. آنهایی که آنچرا خدا در کتاب برایشان فرستاد کتمان کنند و آن را به بهای اندک بفروشند در امعا و احشاء خود جز آتش نخواهند بلعید و خدا در روز قیامت با آنان سخنی نخواهد گفت و پاکشان نخواهد ساخت و عذابی علیم بدانان خواهد چشان، زیرا که خدا کتاب را به حق نازل کرد و آنهایی که در مورد کتاب اختلاف می کنند از حقیقت دوری می گزینند. بقره 174 تا
176. در سوره های بعدی قرآن آیه های متعدد دیگری را در همین راستای نکوهش یهودیان می توان یافت. کسانی از اهل کتاب یعنی مسیحیان قنطاری را که بدانان سپرده ای آسان به تو باز خواهند داد و کسانی دیگر یعنی یهودیان دیناری را که بدانان به امانت داده باشی جز با جد و اصرار به تو مسترد نخواهند داد. اینان به خدا دروغ می‌بندند در حالی که به واقعیت امر آگاهند. آل عمران 75. بگو ای اهل کتاب چگونه به کفر روی می‌آورید و حالان که آیات خدا بر شما خوانده می‌شوند و رسول او نیز در میان شما است. آل عمران 101. برای آنان داستان آن کس را که ما آیات خیش را بر او عطا کرده بودیم حکایت کن که از آنها روی برگردانید و به راه شیطان رفت و در جمع گمراهان در آمد. حال او حال سگی بود که اگر به سویش حمله آوری او کند و اگر آسوده اش گذاری باز او کند و این درست وصف آن قومی است که آیات ما را تکذیب می کند. اعراف 176. مثال اینها که تورات بر ایشان فرود آمد اما آن را بر نداشتند مثال اولاقی است که کتابهایی را بر پشت کشد و نداند که چیستند. جمعه 5. بازتاب عملی این استکاک ها در بازگشت از جنگ بدر در سال 3 هجری آغاز شد و آنچه اختلاف را به صورت حاد در می آورد شوخی ناشیانه یک زرگر یهودی قبیله بنو قینقاع در مورد یک زن عرب بدوی است که به اسلام گراییده به همسری یکی از مسلمانان مدینه در آمده است. پاورقی اشاره به یکی از یهودان مدینه است که هویت او مشخص نشده است. ادامه من مشاهده این زن که با حجاب به بازار آمده است باعث تمسخر گروهی از جوانان یهودی می شود و یکی از آنان که دکان زرگری دارد از روی شیطنت دامن این زن را هنگامی که در آستانه دکانی نشسته است تا کالای خود را بفروشد از پشت به دیوار گره می زند به طوری که وقت برخاستن زن نیمی از اندامش برهنه در معرض دیدار عابران قرار می گیرد. این واقعه یک سلسله واکنش های سخت به دنبال می آورد که با توجه به آنها محمد تصمیم می گیرد از یهودان قبیله بنو قینقاع به صورت اتمام حجت تسلیم بی قید و شرط خود را به مسلمانان خواستار شود. افراد قبیله این اتمام حجت را نمی پذیرند و به بنای مستحکمی که در اختیار دارند و عملا کار قلعه‌ای را می کرد پناه می برند در انتظار اینکه دیگر یهودیان و یاران غیر یهودیشان به کمک آنان بیایند. ولی بعد از 15 روز محاصره با نرسیدن کمک ناچار به تسلیم می شود. بحران بعدی میان مسلمانان و یهودیان مدینه بحرانی است که میان مسلمین با قبیله یهودی بنی نظیر روی می دهد. محمد به خاطر اینکه قتل 2 نفر از افراد یک قبیله عرب به نام رقیب سرآغاز اختلافی خونین نشود قبول می کند که خونبهای این 2 نفر از
بیت المال مسلمین پرداخت شود، ولی بزرگان قبیله بنی نظیر در دادن پاسخ قطعی دست به دست می کنند و محمد متوجه می شود که توطئه‌ای برای کشتن خود او ترتیب دادند. به دنبال این واقعه محمد از بنی نظیر می خواهد که آنان نیز چون بنو قینقاع مدینه را ترک گویند و چون موافقت نمی کنند مسلمانان به دستور او به بریدن درختان خرمای آنها، یعنی مهمترین منبع ثروت این قبیله زمیندار، می پردازند و این بار افراد قبیله به ناچار از در تسلیم در می آیند، ولی این عمل از جانب بسیاری از خود اعراب مورد اعتراض قرار می گیرد، زیرا سنت دیرینه عرب اجازه بریدن هیچ نخلی را نمی دهد. منتها در همین موقع نزول آیه‌ای مشروعیت این اقدام را مورد تأیید قرار می دهد. آن درختان خرما که آنها را از ریشه بریدید همه به اذن خداوند بریده شدند تا از این راه فاسقین روسیاه شوند. 8-5 بعد از این واقعه یهودیان بنو نظیر خانه های خود را در مدینه ترک می کنند و به دژ مستحکم خیبر در خارج این شهر که متعلق به دانان است و تسخیر ناپذیر تلقی می شود پناه می برند و کلیه اموالشان در مدینه توسط مسلمانان به غنیمت گرفته می شود. پایان این فایل در صفحه 267. روحانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع‌الدین شفا، کتابخان ف ایرانی. فایل 21، فایل پایانی. شروع از صفحه 268. ادیت و پخش آوای بوف. avayebuf.com در بازگشت از سفر حج، تنها در مدت کوتاه 15 روز، پیامبر بسیج جنگی کاملی را برای تصرف خیبر سازمان می دهد. مجتمع خیبر در 160 کیلومتری شمال مدینه در سرزمین حاصلخیز و زراعتی شامل نخلستانها و مزارع گندم و حبوبات قرار دارد و در این حال شامل چندین دژ نیرومند نظامی است که از دیرباز یهودیان در آنها خاربار و سلاح‌های فراوان گرد آورده بودند. با این وصف به علت خودداری پیمان شکنانه قبیله عرب قطفان از کمک به یهودیان، همه این قلعه ها یکی پس از دیگری به اشغال مسلمانان در می آیند. پس از تصرف کامل خیبر، واقعه خاصی روی می دهد که در تواریخ اسلامی کراراً بدان اشاره شده است. بدین ترتیب که در سفره شامی که بعد از این پیروزی گسترده می شود، زنی از میان اسیران به نام زینب ابن حارثه گوشت پخته شده زهراگینی را در بشقاب پیامبر می گذارد که وی با توجه به طعم غیرعادی آن را از دهان بیرون می اندازد، ولی یکی از صحابه به نام بشر بن معرور که تکیه دیگری از آن را می خورد در همان شب جان می سپارد. پاورقی چارلز پلات در سور کوئل کوئس فیمس هاستیلز او پروفت، پاریس 1936، صفحه 52. ادامه من.
به روایت ابن اسحاق بعدها وقتی که محمد به بیماری مهلک خود دچار می شود برای خواهر بشر که به عیادتش آمده است فاش می کند که بیماری وی ناشی از عواقب همان مسمومیتی است که برادر او را به هلاکت رسانیده است. آیاتی از سوره احزاب مشخصا مربوط به زد و خورد پیروزمندانه مسلمانان با یهودیان قبیله بنو نظیر و تصرف خیبر توسط مسلمین است و خداوند در دلهای آنان هراس افکند تا شما گروهی از ایشان را بکشید و گروهی دیگر را به بندگی بگیرید و همه سرزمین آنها را و ساکنانشان را و اموالشان را و زمینهایی را که پیش از آن هرگز بر آنها پا ننهاده بودید به مالکیت شما داد، زیرا که خدا بر هر چیزی توانا است. احزاب 26 و 27 پیروزی خیبر تحقق وعده‌ای بود که در حدیبیه درباره نزدیکی این پیروزی داده شده بود، هرچند که به عقیده چند تن از پژوهشگران ابلاغ این آیات با زمان تثبیت این پیروزی همزمان بود. خداوند به شما وعده پیروزی نزدیکی را می دهد که در آن غنایم بسیار نصیب شما خواهد شد و این غنایمی که به دست خواهید آورد جملگی از آن شما خواهند بود. خدا پایان این کار را نزدیک خواهد کرد تا شما را از آزار این کسان به دور دارد و همه اینها آیتی بر مؤمنان باشد که آنان را در رفتن به راه راست یاری دهد. فتح 19 و 20 سومین و آخرین بحران میان مسلمانان و یهودیان مدینه با قبیله بنو قریظه که بزرگترین و ثروتمندترین قبائل سگانه یهود این شهر است روی می دهد و این بار به صورت مهمترین واقعه خونین دوران رسالت پیامبر در می آید. محل سکونت این قبیله بخش جنوب غربی مدینه است که در جریان محاصره این شهر توسط نیروهای قریش در جنگ خندق سال 5 هجری نزدیکترین موضع را به مواضع مهاجمان قریشی دارد و ظاهراً محمد متقاعد شده است که افراد این قبیله با استفاده از این موقعیت مناسب به طور عملی جانب دشمنان او را گرفته بودند، هرچند که پیمان اتحادی به صورت رسمی میان آنها امضا نشده بود. بدین جهت پس از پایان محاصره و بازگشت ناموفق نیروهای قریش، پیامبر از این قبیله نیز مانند دو قبیله بنو قینقاع و بنو نظیر خواستار تسلیم بیقید و شرط می شود. بزرگان قبیله عرب اوس که متحدان پیامبرند به نفع یهودیان به وساطت برمیخیزند، ولی محمد با این شرط وساطت آنان را میپذیرد که کار به حکمیت رئیس خود قبیله اوس سعد ابن معاد گذاشته شود و طبعا این پیشنهاد از جانب آنان پذیرفته میشود. منتها واقعیت این است که این سعد ابن معاد در جریان جنگ خندق زخم شدیدی برداشته است که بعداً باعث هلاکت او می شود و چون بنو قریظه را در این حادثه دخیل می دانست نسبت بدانان کینه سختی در دل دارد که بدو امکان داوری بی طرفانه نمی دهد. این داور اعلام می کند حکم من در بنی قریظه آن است که
هرچه مردان ایشانند جمله را بکشند و هرچه زنان و فرزندان ایشانند آنان را برده گردانند و مال ایشان را نیز به تمامی میان مسلمانان قسمت کنند. به روایت ابن سعد چون وی این سخن بگفت، سید علیه السلام گفت ای سعد، این حکم که تو در بنی قریظه بکردی چنان است که در بالای هفت آسمان بکرده. پس بفرمود تا در بازار مدینه خندقی فرو بردن و جهودان را یکی یک آوردن و گردن بزدن و در آن خندق انداختن تا گردن 900 مرد از ایشان زده شد. باز هم به نوشته ابن سعد، در تمام این جریان پیامبر خود خاموش در گوشه ای نشسته بود و ناظر مجازات دشمنان خدا و رسول بود. سرانجام در فرارسیدن شب آخرین یهودیان بنی قریظه در نور مشعلها سربریده شدند، در حالی که با هر سر تازه ای که بریده می شد مسلمانان فریاد الله اکبر برمی داشتن. پایان نقل قول. به روایت ابن هشام، سعد اندکی پس از فتوای قتل عامی که داده بود خودش از زخمی که برداشته بود درگذشت و با توجه به درجه تقدس او عرش خدا از مرگش لرزید. پژوهشگرانی چند متذکر شدند که این درست نحوه عملی است که تورات اجرای آن را در مورد زنان و کودکان اقوام مغلوب از یهودیان خواسته بود. و چون یهوه خدایت آنان را به دست تو بسپارد، پس جمیع مردانش را به دم شمشیر بکش و زنان و اطفال و حیوانات و آنچه را که در شهر باشد، یعنی تمامی غنیمتش را برای خود به تاراج ببر و غنایم دشمنان خود را که یهوه خدایت به تو دهد بخور. پایان نقل قول. تورات سفر تثنیه باب 20:10-14. پاورقی. درباره یهودیان مدینه شرح جامعی را در بررسی هارتوینگ هیرچفیلد می توان یافت. ایسای سور ای هیستوری دس جویفز دی مدینه ریویو دس اتودس جویفز پاریس 1883. ادامه من. قرآن و مسیحیان. رابطه پیامبر و پیروان او در سالهای مدینه با مسیحیان این شهر و به طور کلی همه مسیحیان عربستان کمابیش مسیری مشابه روابط آنها با یهودیان، منتها با فراز و نشیبهایی کمتر است. این روابط در آغاز بسیار خوب است. نجاشی، پادشاه مسیحی حبشه، با نخستین مسلمانانی که بر اثر شرایط نامساعد مکه به دستور پیامبر به کشور او مهاجرت کرده بودند، با مهربانی رفتار کرده و آنها را مورد حمایت خود قرار داده بود. این حسن رابطه در خود قرآن منعکس شده است. همانا سخت دلترین مردمان را در برابر مسلمانان، یهودیان و مشرکان خواهی یافت و در عوض خواهی دید که نزدیکترین مردم در دوستی با مسلمانان آنهایی هستند که خود را نصاری یا مسیحی می نامند، زیرا که در جمع ایشان کشیشان و رهبانانی وجود دارند که غروری در سر ندارند و چون آنچه را که بر پیامبر وحی شده است بشنوند اشک در دیده آورند. از آن دو که حقیقت را در آن یافته اند و گویند
برای چه ما به پروردگار و بدان چه ما را از جانب او آید ایمان نیاوریم و انتظار آن نداشته باشیم که خداوند ما را با راستان هم نشین کند؟ و چون چنین گویند، خداوند نیز در پاداش آنان را بهشت جاودان نصیب کند که در آن جویهای زلال جاری است و جاودانه در آن خواهند ماند و این پاداش نکوکاران است. مائده 82-85. حواریون 12 گانه عیسی در قرآن انصار او نام گرفتند و هنگامی که عیسی کفرگویی ناباوران را شنید پرسید انصار من در راه خدا کیانند؟ و حواریون گفتند انصار خداوند ما این که به خدا ایمان داریم و تو گواه ایمان ما باش. آل عمران 52. مورخان غالبا متذکر شده اند که محمد شخصا با ورقت ابن نوفل پسر عموی خدیجه که مسیحی بود دوستی نزدیکی داشت و این دوستی تا به آخر میان آن دو برقرار ماند. گفته می شد که ورقه حتی بخش هایی از انجیل را به عربی ترجمه کرده بود. انتظار پیامبر ظاهراً این بود که مسیحیان عربستان به خلاف یهودیان واکنش مساعدی به آیین او نشان دهند و در بهترین صورت اصولاً بدین آیین بگروند. ما عیسی ابن مریم را به دنبال پیامبران پیش از او فرستادیم تا آنچرا که در تورات آمده بود تصدیق کند و به خود او انجیل را عطا کردیم که در آن نور و هدایت نهفته بود تا مؤید آنچه پیش از او در تورات آمده بود باشد و برای اینکه پیروان انجیل مردمان را بر پایه آنچه خداوند در این کتاب مقرر فرموده بود مورد داوری قرار دهند و این کتاب را یعنی قرآن نیز به حق برای تو فرستادیم تا تأیید بر حقیقتی باشد که در اختیار او یعنی عیسی نهاده شده بود. ولی این انتظار در جریان عمل تحقق نمی‌یابد و جوامع مسیحی با وجود برخورد بسیار بهتر خود با آیین تازه از گرویدن بدان سرباز زدند. در این باره در قرآن آمده است ای اهل کتاب در اجرای کیش خود غلو مکنید و درباره خداوند جز آنچه حق است چیزی مگویید. تردید نیست که عیسی ابن مریم رسول خدا است و کلام اوست که به مریم فرود آمده است و روحی است که از او نشأت می‌گیرد. در این صورت به خدا و پیامبرانش مؤمن باشید و سخن از سلاس بر زبان میاورید، زیرا که خداوند خدایی یکتا است و منزه است از آنکه فرزندی داشته باشد. نساء 171. این دوگانگی دیدگاه ها با مرور زمان بالا می گیرد و به صورت عتاب در می آید. آنهایی که میگویند خدا سومین از ثلاثه است به راه کفر میروند، زیرا که خدا جز خدای یکتا است و اگر اینان دست از گفتن چنین سخنانی بر ندارند عذابی علیم در انتظار کفر گویان خواهد بود. مائده 73. اینها یعنی نصارا کشیشان بر رهبانانشان را و مسیح پسر مریم را در جای خدا گذاشتند، در حالی که بدانان فرمان داده شده بود که جز خدای یگانه خدایی را نپرستند که منزه است از آنکه شریکی برایش قائل شوند. توبه 31. در مراحل بعدی
مسیحیان مورد حملات مستقیم تری از جانب قرآن قرار می گیرند و از میان آنان که خود را نصارا خواندند و گفتند که ما با ایشان پیمان داشتیم، کسانی بخشی از آنچه را که بدانان یادآور شده بودیم از یاد بردند و لاجرم ما نیز تا روز قیامت میانشان دشمنی و کینه برانگیختیم و دیر نباشد که خدا بر زشتی آنچه کرده اند آگاهیشان دهد. مائده 14. بسیاری از کشیشان و راهبان اموال مردم را به ناروا می خورند و آنان را از راه خدا باز می دارند. همانا اینهایی را که زر و سیم گرد می آورند بی آنکه هیچ بخشی از آن را در راه خدا صرف کنند، به عذابی دردناک آگاه ساز. در آن روز که این سیمها و زرها در آتش جهنم تفته شوند و برای داغ خوردن بر پیشانیها و پهلوها و پشتهایشان به کار روند و به دانان گفته شود که این است آنچه برای خیش اندوختید و اکنون طعم اندوخته هایتان را بچشید. توبه 34 و 35. سرانجام مسیحیان و یهودیان در ردیف یکدیگر قرار می گیرند و از مسلمانان خواسته می شود که هیچ کدام آنها را به دوستی نگیرند. یهودان گفتند که ترسایان در راه حق نیستند و ترسایان نیز گفتند که یهودان در راه حق نیستند و با این همه هر دوی آنها اهل کتابند. همه اینها در روز رستاخیز درباره اختلاف نظرهایشان مورد داوری خداوند قرار خواهند گرفت. بقره 113. ای رسول، یهودان و ترسایان تا وقتی که تو به راه آنان نرفته باشی از تو خرسند نخواهند بود. بدانان بگو که راه هدایت فقط راه خدا است. بقره 120. یهودان گفتند که عزیر پسر خدا است. پاورقی. این عزیر که در تورات و سایر کتاب‌های مذهبی یهود نامی از او برده نشده، شناخته شده نیست. ادامه من. و نصارا گفتند که مسیح پسر خداست. این است آنچه گفتم و همان را گفتند که کافران پیش از آنها نیز گفته بودند. خدا بکشدشان که چنین دروغ میگویند. توبه 30. اگر اینان تورات و انجیل و آنچه را که از جانب خداوند بر ایشان فرستاده شده بود پاس می داشتند، همانا از نعمتهای آسمانی و زمینی برخوردار می شدند. مائده 65 و 66. ای کسانی که ایمان آورده ای، زنهار یهودان و ترسایان را دوست مگیری، زیرا که آنان در هر احوال دوستان یکدیگرند و هر آن کس از شما نیز که با آنان دوستی کند خود از جمله ایشان خواهد بود. مائده 51. در اینجا استاد شجاع الدین شفا چشم از جهان فرو بست. پایان خوانش کتاب در تاریخ 28 تیر 1400. طبق معمول عذرخواهی میکنم از همه کمی و کاستی که در جریان خوانش از من فه ایرانی سر زد و تشکر میکنم از صبوریتون. در پناه خرد. audiobook.com
همه شد.